دوستای بینایت عزیزم شفیع هستم. بعد از عرض سلام شما را باز هم در برنامه زندگی امروزم که 25 اپریل سال 2020 میلادی است صمیمانه دعوت میکنم. ما در برنامه های زندگی خود خوشحال هستم که میتونم میزبان نظرات شما باشم، عقاید شما، پیشنهادات، دعاوی، جنگ و دعوا و دشنام های شما باشم و همچنان گپ های با ارزش و با مفهوم شما. چند سال جنگ وطن ما را بسیار خراب کرده. هموطن های ما در جنگ کلان شدن، در گرسنگی کلان شدن، در فقر فرهنگی و فقر سواد کلان شدن. ما یگانه کاری که میتونیم ایست که هموطنهای خود کمک بکنیم که هموطنهای عزیز ما از ما یک چیزی یاد بگیرن و در عین زمان خود آماده بسازیم که از هموطنهای عزیز خود چیزهای یاد بگیریم. حتی در دشنام ها هم میتونه گاه گاهی چیزهای باشه برای آموختن و از گپای خوب خوب معلوم دار. در افغانستان رمضان شروع شده، البته در تمام جای دنیا، و کمک شما دوستای عزیز، ما هفته پیشتر در مدساتی که شما آمدین ما فکر میکنم حدود 30,000 دلار یا کم و زیاد جمع کردیم، که البته ارقامش موجوده. باز کسایی که در برنامه میان میگن که اینقدر پیسه کمک کردیم، مناش نیست که حتمی همون پیسه رو ما دریافت میکنیم. ما از روی اکاونت ما که چقدر آمده، از کی چقدر آمده، از روی از اونا باز ما چی میکنیم میبینیم که آیا ما از ایجا کدام چیز گرفتیم که قابل ایایت بگویم که اونم قدره که ما از او میگیریم، از روی از او میگیم که اینقدر دریافت کردیم. یک هفته ما بسیار شدید کار کردیم که یک سیستم را بسازیم در افغانستان که با کمترین مصرف پول بره بره هموطنهای شما که در آم و طریقتر در اونجا نیمش نرسه و در اونجا هم که میرسه تا نشه که نیم دیگه شام یا زیادترش چور بفته و به دست کسایی که نیازمند این پول هستن نرسه. یعنی یک یاد زیاد دوستای ما شب و روز در این تلاش کردن، ما بسیار به این نزدیک شدیم که برای هموطنهای ما این کمک شما را برسانیم. البته ما یک مسئولیت کلان دارم که پول را که شما کمک میکنین او را برای ما آسان است که بله سیبه این آمد اینه بگیر اینه بگیر و او را مردم ها چور پردن، مگر ما میخواییم که او پول در عصره زمان، یعنی با سرعت ممکن، مگر به یک شکل بره که با دست مردم برسه. این مسئولیت ماست. ما هفته گذشته میتونستم کلی شرایط بکنم اما ما این کار را نکردیم. این را ماندیم که ما چی بکنیم که ما خود ما امیر را ببخشیم و طریق رایی کنیم که قابل اعتماد باشه. شما البته باز هم میتونیم که با کمکایتان ادامه بتین. دو اکاونت ما در اینجا دادیم، این اکاونت زرد که هست در جرمنی است. شما اگر در اروپا هستین حتمی به اینمی اکاونت رایی کنین، با ما رایی نکنین. سازمان آب دوچلند باز اونو بانک انفارمیشن است کدام بانک است، او دیگه اکاونت نمبرش است، او دیگه سویفت کودش است. دو تا نمره تلفن هم ماندیم که اگر شما در این ضرورت داشتین. اکانت دیگه که به آبی ماندیم در ایسو اکانت است به نام سعید شفیعیار که اکانت ماست. ما از جمله اکانت های بانک دو سه تا داشتم، یکیش تخصیص دادم برای همین مثلا ما پیسه خود کشیدم تنم $200 موجه ماندم. یعنی ما برای شما ما یک کار رو بریزی کردم که پیسه که ما از امریکا و کانادا رایی میکنیم جرمنی و یک دفعه چین میشه و پیسه یورو یک مقدار کمیشن میگیرن. باز در افغانستان اکثر نفرها به دلار پیسه را میخواید، پس که به دلار بتیم باز یک چرخ دیگه میخواید کمک ازش میریزه، بنان ما دو دفعه دیجه پیسه از دست میتیم. از این خاطر
ما با وجودی که به هیچ وجه نمیخوایم، اما این اکانت ما ماندم که شما در اینجا از امریکا و کانادا کمک کنین. البته هر ما ما یک استیتمنت از زیره برای شما میتم و این اکانت کاملا بر روی شما واز است که چند پیسه آمده و باز ای که کجا از اینجا رفته او را برای شما نشان میدیم که این از اینجا آمد اینجا رفت. و دیگه ای که ما یک گروپ را در افغانستان تشکیل دادیم که در فعال در کابل، ما میخواییم شما را در جریان بانم چرا این پیسه ها اکثرش از شما است که فن ما، دوست ما، رفیق ما هستید. ما برای هر فامیل در حدود 50 کیلو بخلم یا چقدر آرد میتیم، بخلم 30 کیلو برنج میتیم، یک مقدار بوره چند کیلو میتیم، یک پاوچ چای میتیم یا نیم پاوچ چای، یک گلن 5 لیتری روغن میتیم. این هم خدر برای یک فامیل. دوستای ما در سر عزیزیات کار کردن که آیا پیسه بتیم یا مواد غذایی. یک یاد گفت یک آقا پودریست پیسه فامیل خود نانشنه میمانه میره که برای خود پودر بخره. یکی دیگه گفت خانم پیسه را میره، اولادا گوشنه میمانه. خب با همین ترتیب بعد از همه از این بحثایی که ما کردیم، معلومات جمع کردیم، از خود افغانستان تصمیم گرفتیم که مواد غذایی میتیم. هر دوست ما در خود افغانستان در یک منطقه در حدود 20-25 فامیله بر ما معرفی میکنه، کسایی که بسیار نیازمنده در سر از این کار میکنن. بعد از اون باز ما بر از اون فامیلا کمک میکنیم. بفرمایید دوست ازم روی خط هستیم. بله بفرمایید دوست ازم روی خط هستیم. سلام برای خوشتیم. باشین صدا رو بلند کنم. بفرمایید خواهر ازم بفرمایید. بله جناب شفیان بفرمایید دوست ازم روی خط هستیم. من از آنبورد زنگ زنم و شما رستم. جان؟ شما رستم از آنبورد زنگ زنم. بفرمایید. من سال چی به کمک سوز که دارم بخوریم؟ یعنی برنامه مستقیم هست شما؟ ما کمک ما را منظورتان از کمک که مستقیم رایی میکنیم؟ من رو برگرام که افتر قبل بودارم دارم دارم یعنی؟ بله آیه نمی. اگر شما در اروپا هستین که از نمره تان معلوم میشه در اروپا هستین، اونا موجه سعی کنین به خط زرد نشتشته این ایسر شما به اونمو کمک کنین. اونمو شما عطایتو میتونین بگوین. مثلا ما بر یک فامیل در حدود $50 یک پکیج مواد غذایی میتیم. اگر شما 50 یورو رایی میکنین میتونین بگوین ما بر یک فامیل 50 یورو میتم یک پکیج. اگر برای دو فامیل، برای 5 فامیل اونموجه میگن که من اینی نفر هستم، من مثلا 500 یورو میتم. 500 یورو شما در واقع 10 فامیل گرسنه رو میتن کمک کنین و همی کمکتان به همون 10 فامیل میرسه. در مناطق مختلف از پشتون تا هزاره تا تاجک تا ازبک بدون از این در نظر داشت از این مسئله ای کمک میشه شما میتن کمک کنین. بفرمایید نال که شما اگر کمک میکنین چقدر کمک میکنین؟ نه چیز است. مثلا پرازون هستی که خود نشت وقتی من از آنگور برگرمون نام من شنوار است. و هم صورت نه چیز است. 5 سال رو کمک میکنم. بسیار خوب. پرازون شما؟ اسم شما؟ اسم شما؟ اسم شما؟ نام من شنوار است. من تا ما بخش میکنم. یک کسی دیگر زنگ زدیم. بسیار خوب آقای شنوار عزیز. شنوار عزیز ما بسیار خوشحال شدم که صدای شما را میشنم. بسیار خوب. ما از طرف نجوب نشته به خاطر که او از حساب بانکی خود روان میکنه. بسیار خوب است. از طرف کسی که از اکانتش میاد کی است؟ مجید. بسیار خوب. مجید. ما خلاص دیگه از شما آسان تره چون در جرمنی هستین. همی اکانت هم در جرمنی است. تمام معلوماتش در بسیار بخشین اینجا در خط زرد است. شما که رایی میکنین
کدام چیز خاص داریم که ما او را بفهمیم که مثلا به کدام مردم بتیم یا برای کی اگر کدام چیز داره اگر نه به اون نیازمنده ما میتیم مگر ای که شما بگوین که این را برای اینی مردم بتیم نمیدونم چیز خاص نیست در ما زمان دوست کمک که در قابل روان بکنم در ما نرمان برای هر کسی که بردیم بسیار خوب است ما اونمون کار را برای شما میکنیم شینوار عزیز دوستای ما را سلام کنیم جور باشین خداحافظ شما آقای شینوار از جرمنی گفتن که 500 یورو کمک میکنن بله بفرمین آیار شب محترم سلام علیکم سلام رئیس دمر بسیار خوشحال هستم دوست عزیز بفرمایید چی داری امروز برنامه دارین یا نه این برنامه ما آن است شما نیستین در برنامه شفیع عیار پیر بزنین هم یاد هست اگر به شما نرسید نمیفهم یک آن دفعه نمیرسه دوستایی که به شما برنامه نمیرسه همیش در شفیع عیار پیر خود اکت بسازین لایک کنین کامنت کنین که به اون طریق فیسبوک شما را در فکر خود بگیره اگر نه امی کمپیوتر تو فکر میکنه که شاید شما علاقه نداریم که برای شما برسه ولی هر هفته شما میباشین اگر نوتیفای نشدین شفیع عیار پیر بریم باز هم یک لایک کنین همیجا برنامه من میاله هستن عیار صاحب محترم من همیشه برنامه تا نمیبینم این همیاله سابقه را بخیرم دیده را ایتم از اعتماد شما اگر ببینین این 18 دقش را از این برنامه در دو طرف یکی به زرد یکی به آبی در بالا نشته شده شما امور را میبینین؟ بله امور را میبینم بله خب برحال خواه اعتمال داره در برنامه ما هستین خیلی خیصه ایسا دیگه درست است ما اشتباه کردیم چرا او را بسیار پخش کردیم نه از خاطر ما از اشتباه برای کمک $100 تاوان میگیریم ای کاش که چیزهای دیگه میتانستین اضافه تر خو مردم نه شما هفته پیش گفتین لطف کردین اگر که هنوز اوجه رای نکردین به اکانت مادر بانک امریکا هم رای میتانین برای کسایی که از امریکا و کانادا کمک میکنین به خاطر از اینکه بسیار پیسه دمی روان کردن اترا میشد و برای یکی از دوستای ما مشکل بود اما می پیسه یک راز در موجه میره به پیسه دلار در موجه که امو خریداری که میشه که باز دو دفعه تبدیل میشه یک دفعه به یورو یک دفعه به بله ما بسیار خوشحال شدم دوست عزیز ایاد ببینی باشین شما که یک اکانت نمبر خودتان را داده ایستن یک اکانت نمبر باید بدین نه؟ اینه اگر که شما آل را این میکنین ما در اینجا هم یک اکانت خود را مجبور شدم که بمانم و ما این را پابلک میسازم یعنی به این مانا که هر ما همو استیتمنتش را برای کل میتونم و هر کسی که بخواید تا در اکانت را ببینه اون هم برش اجازه میتونم که آسان‌تر باشه که هموطنهای ما باز نگوید که همین پیسه چی شد ولی پیسه از این همیجا باز میره در درون افغانستان که از اوجا خریداری میشه همین هفته پیش دوستای ما که کمک کردن از امریکا و کانادا و کلش تبدیل شد به پیسه جرمنی یورو اینال او پیسه یک مقدار کمیشن باید بتیم ما نمیخواییم کنم او کمیشن را بتیم پیسه دلار خود را به دلار را این میکنیم آیار صاحب محترم من بلکل گفتان را گرفتم یعنی به می اکم شفی آیار سعید شفی آیار ما سعید هم هستیم نه که سعید شعتمی نشتر کنیم سعید شعتمی نشتر کنیم اما ما سعید شد نام خود نمیگیرم چون ما به این گپا قدر باور ندارم ولی شامل آیدیم است همی سعید دمی اول سید شفیع یا نام در اکتشین است بلکل من گفتانا گرفتم بلکل من این را چی کردیم این حال آمدیم در او هفته خب من سوال داشتم گاجی با استاد چیز روزش نبود گفتین هفته دیگه دیگه این حال من نظر شما را میخواییم در مقابل در برابر استاد از با که این قدر دو داشت نام و چی نبود که اشرف غنی را نگفت حال چطور در بازی این رفت و ما چی کنیم بگیم استاد عطا میگیم امو ارزش سیاسی خود به اصطلاح ارزش رفته به نظر من به نظر من اینطور است که در افغانستان همین مردم ما بعد از 18 سال که امریکا آمد
پیسه پاش داد و زور استفاده کرد، تطمیع کرد و ترسان برای از این که کل را مقاید بسازد. یک یاد از سیاست مدار اتحاد زیادش متوجه شدن که ولا ما در امیجه باید که خود خم کنیم برابر بام سقف پایین است خود خم خم کنیم بریم. یک یاد این کار را نکدن یا کشتر شدن یا تجرید شدن. یک یاد دیگه مثل امرالله صالح آقای تمام اومد نور اینا یاد گرفتن که نه باید به وفق روزگار پیش بریم. نگفتن امونه که در قسمت عطا محمد نور ما یک چیز باید مد نظر بگیریم که آقای عبدالله و بخصوصی آقای صالح، ما چون که آقای صالح وظیفه داشت که در سر از این کار کرد که عطا محمد نور از عبدالله بیشان جدا بسازه و دو سال پیش اگر ببینه اینمی صالح آمد گفت که تو قدرت از پنشیر میکشی، تو برالای عبدالله استی یه ترستی تو، اما خودش در برالای عبدالله امروز استاد است که تو. از این خاطر با در نظر این مسئله رو باید این مسئله مد نظر بگیریم که عطا که استاد شد اینا تجریدش کردن که به نام از این که تو قدرت هم میبری اینمی عطا عبدالله صالح. مگر امروز باز دو بزننش که اینه کته چی رفتی، کته از این نفر رفتی. اما اشرف غنی خودش یک نوکر، عبدالله نوکر، بسیاری دیگرهای از یام فهمیدن که والا این نوکری شاید یک راه خوب باشه و با مو طریق میرم. مردم ما خواب برده و بدون از این که یک گوشیاری سیاسی داشته باشن از پشت از این گله روان هستن وطن به این منوال میسته. یعنی تنها تمامت نیست، اگر مردم به شکل عموم ببینن، به شکل عموم هوشیاری سیاسی اصلا در مملکت ما وجود نداره. شما هفته پیش دین صدیق اوان، یک آدم در گذشته شاید آدم هوشیار بوده باشه، اما میاله میایه 13 جمع 31 جمع 27 میشه 110. یک نفر نمیگه که صدیق جان ببخشی اینه میره شاید اشتباه کردی، مساحت غزنی را دروغ میگه، ارتفاع غزنی را 21000 متر از سطح بر میدانه، ماونت اورست 8500 8800 8900 متر است که بلندترین تقریبا در یکی از دو بلندترین جای. اما اینا اونو را نمیفهمن. یعنی ملت در مجموع بلند وقتی که مردم حساب نگیرن از رهبران، رهبران دیگه در فکر از این نیست، در فکر خود میشن که خود نگاه کنه. اما ملت هوشیار اگر باشه، مردم باشه، استاد شه، مثل که خودت امروز سوال کردی دیگران سوال کنه، باز آیست آیست یا میپرسن که نه تنهای امریکا نیست، اینجا مردم هست، مردم میفهمه، مردم میای خیانت، مردم میفهمه وقتی که قهرمانی میکنی پشتت استاد میشه، وقتی که خیانت میکنی علی باز در اونو صورت یک احساس مسئولیت به وجود میاد. اینمی چی؟ آله من آیار صاحب محترم، همین من نظر شخصی خودت آندنی حرکت آقای عطا محمد نور چی فکر میکنیم؟ من خب والا شخصا طرفدار خائن نیستم. آقای عطا محمد وقتی که کار خوب کرده ازش دفاع کردیم، پالویش استاد شدیم. وقتی که اشتباه کنه آدمی جیران در برنامه های خود گفتم که آقای عطا محمد نور ای اشتباه را نکنیم. ما در پالوی اشتباه آقای صالح استاد نمیشم، در پالوی اشتباه آقای عطا محمد نور استاد نمیشم. در عین زمان شرایط از اونا را هم در افغانستان درک میکنم که در اون موقعی که هستن آسان میتونن کشته شون یا خیانت شون برشان این چیزا، این را مد نظر میگیرم. شرایط عینی مملکت و اتنیست که مد نظر نگیرم، اما ما خودم نه موافق هستم نه کت از امی حکومت گنده کار میکنم. اگر امی حکومت برای ما امیال بگیره، یک چوکی بته، گزارت، هر چیزی که بته سرازم، ما که اینمی اشرف غنی کار نمیکنم، به خاطر که اینمی اشرف غنی، اینمی حکومت خائن، اینمی کسایی که در افغانستان امروز مزبگیر شدن، اینا با مردم ما کمک نمیتونن، اینا سبب نجات وطن نمیشه. اما در آینده هم اگر آقای عطا محمد نور یک کار کنه که مثبت باشه که حساب میشم، اینمی غنی هم حتی اگر یک کار خوب کنم اون رو تعریف نکنم. چنانچه امی هفته پیش دوستای ما معلومات کردن امی سیکای ما در چی در افغانستان که حمله شد در اونموجه یک دو کانتینر ماندن و دو گروه محافظتی در می پیش در امسالش مانده. یعنی این را ما از امی اشرف غنی سپاس میکنم در برنامه، چون این یک کار خوبه، یکانه کار خوبه که تا حال دیدیم از این. اما این تقلبات، این خیانت ها، این وطن فروشی ها، اینا را من هیچ وقت دفاع نمیکنم، پالویش استاد نمیشم،
و خود در این رنگ های سیاه نمیمالم. از این خاطر ما با مردم که چی میکنیم؟ با کار مثبت مردم در کنارشان استاد میشیم. هر وقت که من فیشه از او فاصله میگیریم. اگر 100 دفعه دیگه کار نکنه پولیش استاد میشیم، 100 دفعه دیگه که خلاص شد از او فاصله میگیریم. اینمی یکانه را فکر اتونه چیست؟ آیا تا در این وقت باریک و ناسفت که افغانستان به این وقت یعنی من شخصا علی از امامت نور بشار در شیطان مماخدا شاید در این وقت هزار و بالوی اشرف غنی رفته که نباید میرفت. اگر یک وقت های دیگه میرفت یک کار دیگه خوب کارهای خوبش هم من تقدیر کردیم و میکنم کل ما و شما، اما در این وقت در این یک وقت رفته که تزو که این این وقت باید نمیرفت، هر وقت دیگه که میرفت میرفت غیر این این وقت. اما یک چیز با بر شما بگویم که گفت آخر بعد از شما را قطع میکنم، اما بر شما بگویم که در افغانستان ما باید یک چیز یاد بگیریم که هر عمل، هر گپه در اون وقت زمانی بسنجیم. ایتو نکنیم که تمام کارهای خوب یک آدم از خاطر یک کارش در فضله پرتیم که تمام کارهای بایدش از خاطر نیش برای شما عرض کردم که کارهای خوبش ما تفضیل کردیم کامل ولایت بلخ و دیگه وارخ و قابل انکار نیست و ما بسیار درش حساب میکردم منطقه همی همی تفا همی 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 فرد درجه تغییر نظرش نیمیش در ما برخورده. یعنی چی نبود که این اشرف غنی رو نگفت حالا در پایش رفته که فشا درگ است که مجلمی بیریشه است که ایست که اوز که خود چی نبود حالا در پایوی همون رفته. من اینی برای من تعجب است و الله ما ازش بسیار تشکر خوش ندارم و خوش ما من ارادی بسیار تشکر. هر آدم در افغانستان یایی تو بگویم آدم ها تولد میشن که کتاب خود نوشته کنن. از روزی که اولین ونگ ونگت میبراید در آغوش مادرت، در بازوهای مادرت، تو کتاب زندگی خود نوشته میکنی. تو تولد میشی که کتاب خود نوشته کنی. تا مردنت بعد از او کتابت آیا قابل چاپ از چاپ میشه؟ اگر نبود در جمله میلیون ها کتابی که ارزش خواندن نداره گم میشه. آدم های مهم باید بفهمند که هر کسی که در این جدایی میدان میای و کار میکنه اون نفر در کتاب خود نشته میکنه. آقای تا محمد نور، ما کلگی ما و به اساس از اون ما قضاوت میشیم. دوستای زن در اینجا لاین باز استن. البته امروز هم اگر شما میخواین که کمک کنین باز است لاین براتان. خوش دارم که بگوین که من اینقدر کمک میکنم و اگر که امو ترکایی کمک میکنین دو دان اکاونت بفرمایید. دوست ازم روی خط هستین. آقای سلام، خدمات خدمت شما تقدیم میکنم. من فقط بر شما میگم تشکر از اینکه دیشب همی نمره تانه که در امریکا سک انداختین به اینجا. تشکر ما برام امروز صبح دفعان گفتم آنلاین کمک مشکل داشتم ولی دفعان گفتم من دو افته نام من ایچی بلانه را گفتم 5500 ولی ما 1500 به حسابتان انتقال دادیم. دستتان درد نکنه. اینمی در واقع شما برای 15 فامیل تقریبا برای 15 فامیل شما در اینمی ما نان میتین. این پیسه از شماست، ثواب که از آرامش وجدان که هست از شماست. ما شب و روز کار میکنیم که نیم پیسه اونو اونجا بره که همی دوزی از پیسه غریب و بیچاره پس شوه. اگر بتانیم یک سیستم به وجود بیاریم، حالا سعی کنین مردم چقدر سخاوتمندانه کمک میکنن. اگر شما فکر میکدین که من همی پیسه را در جیب خود میکدم، شما ای را نمیکدین. این مسئولیت وجدانیم است که من این پیسه را مثل نفس خود نگاه کنم که گم نشه تا که یک سیستم یک اعتماد به وجود بیاره. من صمیمانه از شما سپاس میکنم. من تا اندازه آخر کوشش میکنم با وجدان خود که پیسه دموجه برای غریب برسه و همو برای یک ماه شکم گشنش رنج گشنگی نبینه، گشتککش یک زنش ایناش. بسیار تشکر دوست عزیزم. آقا اگر بباشیم اگه اجازه بدین من چیز دیگر رو میگفتیم. بسیار خوب شد که حساب شما چیز کردین. بسیاری کسا باور کنین پیسه داره همین چیزی که مشکل است رایی کردن از این و این شما این مخواد من بسیار دمی افتار پول
بسیار مشکلات داشتیم. گفتم که در مقابل بند هیچ جواب نمیتن، پیسه رایی کده بودیم هیچ جواب. از شما میرسونیم که همین به زودترین فرصت میرسن و چی رسه. یک جهان تشکر. امی آقای ایر ببخشید یک دقیقه دوام اگر بفرمایید. شما حتمی شنیدین که در پارلمان در هفته گذشته بلقیس روشن از سرمایه‌دارا و می جنگ سالارا و اینا خواهش کرده که پیسه بیان یا قسمت پیسه خود کمک کنن و او از دو نفر گفت که دو نفر از اقرار کردن که ما سرمایه دار شدیم که یکی از محمد نور استک و یکی هم آقای قدیر استک که گفت که اینا باید است اما حداقل اگر 2 میلیون 3 میلیون نمی کنن حداقل 50,000 20,000 10,000 کنن. آقای ایار اگر محمد نور واقعا عیار است، اگر واقعا جوان مرد است، یک دفعه با مردم ظالم، یک دفعه با مردم مظلوم ملت افغانستان کمک کنه، 10,000 20,000 50,000 فر، اگر واقعا عیار است، اگر واقعا مجاهد بوده جهاد کرده. اینم باز میشه برای آقای تا محمد نور میگم. آقای تا محمد نور، ما میخواهیم که شما 50,000 دلار برای مردم افغانستان کمک کنین. کمک خودتان میتونین، یعنی ما او را که شما در افغانستان هستیم بگیم با ما بتین که ما نمیکنیم. تو خودت 50,000 دلار بتین، ما در برنامه خود یاد میکنیم. اگر خودت یا یک نفر از شما زنگ زد میجه و گفت که اینا ما 50,000، یا ما از این برنامه خود بر شما زنگ میزنم میگم آقای تا محمد نور 50,000 دلار مردم از شما میخواین کمک کنین. برای آقای صاحب قدیرم از این برنامه خود زنگ میزنم لایف برای شمی مسیج میمانم. دیگران هم که شما نام شبتین و دیگران هم میگه به زنگ میزن نام نمره شبتین از این مینجا ما از آقای نوره دارم، از حاجی صاحب قدیره دارم میتانم و دیگران هم زنگ میزنم. و البته یک چیزی که ما میخواییم بگویم این نیست که ما این کمک ها را همه تدامه بتیم مردم ها را کفترهای گشنه داونتاون جور کنیم. 20 سال است که مردم پیسه رایی کرده میره چی میشه؟ تنها یک شکم هاست که ما نان انداخته میریم. ما دمی پکیجای نانی که رایی میکنیم در اوجه میتیم به مردم دمون ما نشته میکنیم که هموطن عزیزم خوبترین نان نان است که از آبله کف دست خود میخورید و شما آرامش وجدان میدهد. این کمک ما موقتی است به خاطر رفع نیازمندی موقت شما. اگر ما یک سیستم در افغانستان بسازیم ما میتونیم که یک کار کنیم که برای اون نفر پیسه نتیم، امون نفر یک کار کنه که او را بگیره و امون را یک کار معلق کنه، یک چیزه که خود برش جور کنیم که امون خودش امون را پیدا کنه. چون اگر ما هر روز برای شما گفته بودم که بیاین پیسه بدین که این گشنگی دیگه رفع نمیشه و خوب است که آقای اشرف غنی را صدا کنیم که لعنت خدا به سر 2 کیلو گندمه که تو میگی، تو بیلیونا دلار از امریکا میگیری و چی میشه؟ عسکر گشنه، طالب گشنه، عسکر گشنه، مردم گشنه، کل رؤسای حکومت ماشای دلاری داره. چرا؟ بته از وان، از جیب خود بته، از پیسه رولاغنی بته، از پیسه بیادرش که 50 میلیون دوزی کردی. تنها اتمامت نیست، تنها دگرانشان نیست، بگه که کل اگیر ما کم میگیریم. این نام هر کسی که شما میخواین که تنمرش بتین که آدم پیسه دار باشه، من از اینجا زنگ میزنم برش میگم چند کمک میکنی، بگو که با مردم بگویم که خود چند کمک میکنی. جان تشکر آقای این آقای معتق از خلیلی است که اینا رو میتونید. آقای خودی کرده یه که از دولت پیسه میگیرد. شما نمرایشان رو بکنید، ما بکنید زنگ میزنم از این میجه در برنامه های لایف خود از زیباد 20 دقیقه اول تنام زنگ میزنیم. هر کس که از اونجا پیسه پیدا کده لعنت خدا به سرش که دمی حالته که قرنطین است و بدبختی است. کسایی که 10 میلیون و 5 میلیون و 100 میلیون امروز اقتصاد تجار افغانستان اینمی کار رو میکنن، اقتصاد تجارهای که چیز در افغانستان ما میفهم که پکیجای اینمی رقم ما در خانه مردم رایی میکنه که خدا خیر بدشان، اما اقتصاد دیگه است کنون پیسه را گرفته در دیگه مملکت ها انتقال داده خودشان در این تلویزیون و تلویزیون و یک چند لاف و پتاق میزنن میرن. برای خوش شدم دوستتون روی خط هستین دوست ازم روی خط هستین. دوست عزیزم میگه که صدا نمه کلگی صدا داره اما آقای سلطانی صدا نداره. آقای سلطانی اعتماد در سیستم شما چی باشه؟ اشتباه باشه. البته یکی از دوستای دیگه ماما امروز زنگ زدن گفتن من نام خود نمیگم اما من 1,000 دلار
کمک میکنم و بسیار خوشحال هستم که اونا این کار رو میکنن. خانم فوزیه سلام عرض میکنم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید خانم فوزیه. باشین صدا رو بلند کنم. قبل که چون موضوع صداتر از این بود که دوستان باید زنگ بزن رو باید کمک کنند، من نفرستو موقع پیدا کنم که یک تشکر خاص کنم از خانم عزیز و ماجان عزیز که $5,000 کمک کردن. یک قدر من خوش بودم که یک خانم و تلفن میبردار و $5,000 کمک میکنن، گرچه که من هیچ وقت به این گفا مدفر نیستم به حساب حج. ولی من میگم که ماجان عزیز در هر گوشه دنیا هستی، میفهمی که توی چی یک حجی کردی؟ حجی عمره خیلی دو فکر میکنی ایت یک کار کردی که یک نمونه بسیار خوب این قلب پاک و نازنین تو به $5,000 همه تو جانانه از زن زیدو گفتی دیگه ما بخیر نمیفهم چی بوده مکتوبان این صدای پاره بزن یک انسان یکی میره باید تنباد میکنم چه باید کرد دوم تشکر شفی جان که یک رای رو برای ما باز کردی که من دانستم اصلا یک اکانت دیدابنه باز کنم که در آینده اگر بتانم کم یا زیاد هر چی که دانستم به سازمان آب کمک کنم و این بیخه دیگه من اکانت جدا دارم مخصوصا که ما ایمیل ادرس که من روان کردیم و تانستم در آنلاین بسیار بخوبی و بسیار مطمئن پیسه روان کنم و با مجدد پیسه روان کنم در نمره تلفنی که برای قسمت پایین داده بودید ما زنگ زدم دوباره خود زنگ زدم و برای من مسیج کردم که برای تشکر پیسه شما رسید. خیلی خوب. بهترین طریقه شد. و دیگه که مثلا شما که بهتر امیره گفتی راستی مانند این مردم یک قدر تنبل و خدانسته بیکار شدن یا به حساب نان دست دقیقا از یک طرف گفتم من همیشه که فامیل خود تا کمک کنید گفتیم اون مردم یک روز من زنده نیستم، یک روز من میمرم، یک روز من کار نمی کنم، شما یک کار نداشته باشید، شما نتونید خودتون را کمک کنید، ایف و مای جیز، من دوست کمک کنید، وقت شما تا آخر عمر کمک میکنم. هم میگرد سرکار مردم افغانستان بسیار گرد درست منطقی است، این شرایط چون بسیار شرایط خاص است و ببینید که افغان های عزیز ما چقدر با یک شوق خاص زنگ میزنم، یعنی مثل که دوست عزیز ما پیش از تر از ما زنگ زدن که بهترین طریقه را یافتیم که مسئول باشه که امو پیسه را مو کمک و مو مردم بیچاره مستحق برسن و مردم راستی تنبل بیکار نشوند، فکر نکنند که میگن نان برای ما از 20 سال افتاد از آسمان افتاد باز هم افتاد که مردم واقعا باید کار کنند. من بسیار از شما تشکر میکنم، از همه دوستایی که زنگ میزنند و به اشتیاق میخواهند به افغانستان کمک کنند در این شرایط خاص به نهایت ممنون است. تشکر از شما بسیار تشکر لطف کردین. خانم نایید هفته پیش یا خانم زیادترین پیسه خانم کمک کرد، خانم نایید عزیز از کالیفرنیا، از هنرمندا اولین هنرمندی که در اینجا کمک کرد $500، خانم غزال نهایت کمک کرد و می ترتیب یک یاد دیگه دوستای ما 1,000، 2,500، 100، 200، 300 کمک کردن، یعنی ما در دو سال هفته گذشته حدود $30,000 جمع کردیم. همین روز هم وطن ها زنگ می زنن و این را می خواهیم که ایره من این فکر نیستم که به هر هفته از شما پیسه گدایی کنم اونجا رایی کده برم رایی کده برم یک قش مفخور به وجود بیاریم. ایره باید کل ما یک فکر کنیم که اگر این کمک ادامه میتیم این به یک ترتیب باشه که مردم بخیز حرکت کنن، حداقل همون پیسه را ببینیم یک 5 مایل پیاده بیا که این پیسه را بتیم تا اتنه که چی یعنی ایره فهم ما مواد در خانهشان میرسانیم. اما در فایده ما میخواییم که مردم مفت و پیسه را به دست نیاره تا جای حداقل بره یک 5 مایل واک کنه که برای ساعتش خوب باشه که اون را بگیره. از این خاطر دوستان عزیزم همی چی دوستا دوستای ما که کمک کردن ما منظور میست که همی مردم هم مفخور هم نسازیم و چی برشان یک راه یک طریقه کلتان میتونیم فکر کنیم که چطور کنیم که یک آدم اگر 50 یورو میتیم 50 نتیم 500 یورو بتیم مگر او برای خود یک درآمد خلق کنه. از این خاطر ای بسیار یک چیز مهم است. آقای امان سلام عرض میکنم، بفرمایید. آقای امان روی خط هستین. بله سلام علیکم، آقای خوب هستین، بخیر هستین. شکر دوست عزیزم، بفرمایید. آقای ما حساب آنلاین بانکینگ دارم، اگر ما دمی چیز برام در آی بانک که خودت نوشته کردید به جرمنی کاملا اونم بش
آبی که نوشته، نه ببخشین زر، این زر که نوشته شده نام سازمان ها بعد از او بانک انفرمیشن، اگر نوز هم کدام مشکل داشتین نمره 49 از اموج است، نمره 47 از آقای امال لاوز، و هر کدامشان که زنگ دین به شما کمک میکنن. امی اصال باقی به اسم کی هست؟ اونمون بالا کسی کنین سازمان ها خوری با اسم سازمان ها واسه اصال بانکی آی برای که سی بی هست ولی ها 1055 کامل افتادی هست چه مردم که استاد شد فامیله بازو وقت دیگه ما مشکلات نداریم که بگویم پشت عطا بده و پشت ازی بده و پشت ازو و خودشان کار خدا میگیره. حال بدیده ایست که مردم بیچاره فکر میکنه که اینمی اون چهار نفر کلانای ماست، ما باید هیچ کار نکنیم، اتا نیست، باید یک قشن نو ایجاد شد و مردم باید که از خود یک رهبری سالم به وجود بیاره. با حالا اگر ممنون اگر او جراوان میتونیم این باید به شما رو رشتر کنیم به شما بگویم یا حتی خود باید این جراوان کنیم برشت شما که اگر کمک پولی منظورتان بود که میکنین میتونین که همو جرایی کنین باور کنین که کسایی که در اوجه هستن پولتان اگر غریب هم باشه نمیگیرن ولی کسایی نیست که غریب باشه که پول شما رو بگیره قران قرانی میره دیگه و آقای دایی چرا فلان داره بخیر که برسانیشم امکان شاید نمایی مازان برسانیشم اینمی هفته پیش روی تمام کمک هایی که تا هفته پیش جمع شده کلگیش میره و خیلی مولین کمک ما چهارشنبه در افغانستان تقسیم میشه و این چهارشنبه و جمعه شاید ما در حدود 800 فامیله برشان مواد غذایی کمک کنیم جمع دوستای اهل سیکا و اهل اونود ما که ما با اونام رابطه مستقیم داریم اونا ما اصلا در گودواری که در لندن بود کمک میکردیم اما اونا گفتن که این کمک به خود ما مستقیم کنیم چهار گودواره که در وجه است ما که اونا به تماس شدیم البته معلومات در یک قسمت نمیتیم ولی همون پول از اونا را احتمال داره به شکل مواد غذایی نه بر از اونا هم پولشان هم میتیم کسایی که گفتن اونی پول از وا او پول هم میتیم مواد غذایی را هرچی کار دارن خودشان بخرن ولی برای دیگران مواد ارتزاقی میدید و دیگر آقای را گرچه که گرچه معلومات خودتون دیدید نشته کردید صحیح است همین دیتال و تفصیلاتی که نشته کردید نسه و کامپیوتر و نمبر تلفنتون از همون شخص جرمنی است اما وقتی که ما روان کنیم آیا کدام به ما یا که به حساب چیز میاد از اون طرف مطمئن شدید این بسیار یک کار خوبه این بسیار یک نقطه مهمه ما کنم چیزی نکنم مسیج یا پیامی که بگویم که انسان آمو خواستر سید این سازمان آبی دیمیجه که جای اشتباه یا همه چیز نشد عدد ما کنم این صد در صد این کار باید شود شما باید که
دوستای ما که در جرمنی میشنن، همیال امونایی که مسئول میشنن، بخیالیم که اول میتن پس. چرا مثلا خانم فوزیه گفت که از سو برای ما اول آمد که تشکر پیسه تا رسید. اگه یک نفر یک دلار کمک میکنه، این پیغام ها باید بگیره که یک دلار از شما با ما آمد. اگر هزار دلار، اگر هر چقدر است، اگر اون نفر نمیخید، باید از طریق برنامه ما و گوششان رسانده شد، نام بدونه که نامش بگیره. این صد در صد باید صورت بگیره. اگر ما زایی شده نمو، طرف ما زایی نمیشن. نه نه، هدف ما هر دوی شد. خود نفاسته از میان برپا کنم، هدف مایی رو که مقصد پیسه در اصل نفر دست هست و نفر ما برسه که مثال در مورد درست مواطبایی شده. خودت خلوف میکنی که میگی ما مشروب نمیشم. اگر مشروب نشین بزرگترین غلطی را میکنین. این همه قصال ها شما مشروب نشدین، پیسه ها در آگم شد. سجه 6 سال دوزی میکرد کس مشروب نشد. مشروب شوین. سر کل اگه مشروب شوین، سر ما مشروب شوین. ما هم یک آدم هستم، ما میتونم غلطی کنم. اما که استاد بودی گفتی بیادر برام نشان بده، باز من از ترس جان که گیر نیم و کار میکنم. سر کل اگه مشروب شد، اما ما نفرهای را که گرفتیم، نفرهای بسیار خوبه. و یه را مسئولیت وجدانی و ایمانی خود میدانیم. اما ما میخواییم که سر ما مشکوک باشی. مشکوک به اندازه نه که هر روز به این ما را دوز بگوییم. یا همیجا یک نفر را میبینیم به نام پروانی میگه ایمال الله هو یک دوز است. این کارها را نکنیم دوز از این. اگر دوز آمد در این جای تنها تو یک کار داری که زندی اگر معلومات کار داری. کدام چیزی که برای دوزی نیست که کار را نکنیم. ای که آل ایمال الله هو پشتون است که تماست. مانایش نیست که آل تاجک او را دو دیه. اما ترکایی اگر باز تاجک پیش پشتون را باز تاجک ها او را دو دیه. او یک کار غلط است، این کار را نکنین. ولی ایمال الله هو بسیار آدم خوب است. اگر نیمه قبول نیستم که جا چی را بمانم. برحال آقای امان ما شما را میمانم دیگر دوستای من را میگیرم. خدا حافظ. روی خط استین دوست از من بفرمایید. سلام شفی جان، عیار اصد شما خوب است؟ سلام دوست از من خوب استین بفرمایید. حاضر نباشه، من نام احمد جاوید است، سلیمانت کالیفرنیا زنگ میزنم. آقای جاوید بسیار خوشحال هستم شما را دارم، بفرمایید. حاضر نباشه، ما یک شب ما شما ارجا بیریا تشریف آورده بدین، یک ساعت موسیقی هم کردیم اگر باید داشته باشین با کمک خانم سبرینه. دیگه خدا بخیری کرونا را فرض کنه که باز بخیری یک جوی شویم. بسیار خوشحال هستم، بله بسیار آهنگای زیبا، بسیار تشکر که با یاد من نختین، بسیار خوشحال هستم دوست از این که صدای تانم شما. زنده باشین. دلیل تلفون ما ایست که خودت بسیار یک چیز نیکه برام داختی و مادمی چند وقت چخصن ما میپولیدم یک رایی که یک اقامی شوی بادم یک کمک کنه، چی به افغانستان باشه، چی به هر کسی باشه، چرا که کل مردم جز مامی باشه و اگه او رقم آدم ببینه مثل که جگر آدم درد کنه، وقتی آدم درد کنه، آدم یک چیز میکنه که تداوی شه کنه. این حال مردم ما درد دارن و این خود بسیار یک رایی نیکه پیش انداختی و یکی کمک میکنیم. به نظر ما کمک یک چیز کنه، کمک کنه آدم که عشق کنه که یعنی اینی چیز از ما کم شد. بله. یکی آدم می تکی بی کرتی من هم می پوشم به این کمپل کار ندارم یا روان می کنم، مگر آدم که کمک کنه که عشق کنه که اینه از من رخت یک چیزی برای یک رمتنم یا یک شخص دیگی که ضرورت داره این وقتم بهتر است دیگه. من از یاد وقت کار را می گیرم. بسیار تشکر. رامتان تشکر دیگی چیره که گرفتین. ما هم انشالله $1,000 دیگه چی به روان می کنم در این اکام که خدا کنه یک چند نفر برای یک چند روزی. شما در واقع ما براتان بگویم تقریبا چند نفر رو برای یک مانان میتین. شما که $1,000 رایی کنین تقریبا این برای 20 فامیل نان میشه. برای 20 فامیل که 6 نفری باشه تقریبا 100-120 نفر شما برای یک مانان نان میتین. اونا مهمان شما میباشن برای یک ماه. هیچ کدام ما در اینجا پیسه زیادی ندارن. ما میفهم که شما می پیسر می تونست که زیادی ما دکه می تین. کل اگه ما یک لغمه را که می تانیم خود ما بخوریم نمی خوریم. علایده می کنیم که یک آدم نیازمندتر از ما امون را بخورن. امیدوار استم که هموطنهای ما در افغانستان ای را درک کنن و در فکر ازی باشن که هرچی زودتر در سر پای. آقای جاوید من بسیار خوشحال استم. تشکر میکنم از احساس شما. یک کلمه دیگه ما اگه
همین مسئله پیسه زیادگیر گفته این همین مسئله در یک جایی ششته بودیم دوستا همین مسئله یاد شد و یک دوست گفت که او پیسه زیادگیر داری خودت یا همه تا یک چیز گفت در این مملکت در امریکا در استرالیا در اروپا کسانی که زندگی میکنیم انشاءالله اگه فوکس کنیم پیسه زیادگیر یاد میبینیم یک مهمانی را کم کنیم یک لباس را یک بوته را پیسی زادگی چالت همگی همگی در این ممالک داره دیگه بر صورت تشکر زیاد که از پروگرام تان مزید بسیار یک کمک کلان برای مردم افغانستان داریم بسیار تشکر حالا اینمی هم سعی کنیم 500 یورو 500 1000 1000 یک بود پیسه است اینمی هموطنهای ما برای سالا اینمود سخاوتمندانه کمک کردن متاسفانه که کمک ها یک قسمت زیادش در آها هفتی دوگم شده در اینمی امریکا خانم برای 6-7 سال ایران می نجو بزش می پوشید اما ما بودم که گیرش کردم کشیده می شد 240 هزار آقای مسکینیار دوزی کرد به نام بدخشان تا امروز نداده این کارم ما نمی کنیم اگر کدام جای پیسه از پیش ما کدام زرک کدام دوزی کنه این چانس هست اما این کار ما نمی کنیم که خود ما فامیده یک شانزاکولی تانه بگیریم و بگویم که برای مردم آقای کتوازی اینمی وازی وازی و نازی نازی اینمی چیزا که داره کل از یادم میزنه می زه یا پی و اینمی چیزا آقای کتوازی میگه عمق به سواد ما به سواد باشم اگر ما به سواد باشم میار به سواد بودن باشم دیگه در افغانستان چند نفر با سواد خواهد بود بیا همی مد، فیزیک، کیمیا در چی کتن تان میتی کتا، وزی و یا خب اموره یک سپیس بتیم کتا، وزی همی کار را دیگه نکن ما به سواد نیستیم با احساس پاک بوشکارانه تمام سواد و تجربه و زندگی خود ماندیم که میشه یک دسته هم وطن کمک کنیم بله بفرمایید دوست از امروی خط هستین بله سلام آقای شفیع خوب هستین شالا جمیله هستم شکر خانم جمیله خوشحال هستم صدای شما رو میشنم بفرمایید تشکر مهربان هستید آقای شما لطف کردین ای بانک نمره بانکی چی را گذاشتین بانک آف امریکا را یک لحظه کمی در فیسبوک میبین میره اما باور کنیم که نیفم یا پیریز ایریس یا هر گفت که هست این اینکای من به چشم من از ربین رو من دختم این اکانت هم من نتونستم سعی بگیرم چطو کنم سعی کنم میگین یا من باز برتان مسج نه برای شما میگم در بالا سعی کنم سعید شفیعیا باز اکانت نمبر در موجه نوشته شده 138 باد از 4-2 بیستسیام داره خب این دیگه نمره ای راودنگ نمبر این نیشست بلی اونم کاره بلی ها و دیگه زیرش نشه شده بانک آف امریکا اینه میره که در بانک آف امریکا داره این اونمو نام بله اصلا میگه نزدیک خانیم اونمو خلاص صحیح هست خب دیگه در باری پول داره بله گرفتم دیگه بعضی چیزای دیگه هم در او بالا هست آه نه اینه ما قدر شما که در امریکا هستین اینه ما کاره کسایی که از کار سویفت کود کار دارن آدرس بانک یا چیزا شما اینه در بانک میدارین یک چک میتین مثلا $10 $100 $1000 چی که میتین اونم او اکانت نشون همی رای آسان ترین شد میگن دپازیت کو دپازیت میکنن اگر آنلاین نمیکنین نه بسیار خوب درباره پولدارای افغانستان گفتین دیگه ما پولدار چی که خرپولا زیاد داریم اما امی خانم آمده بود بسیار جالب بود به نام مریم کوفی در برنامه کاکتوس و بسیار دفعه جالب میزد و بسیار بیچاره بسوادم بود نمیتونم نیفهم چطور وکیل بانش را بود گفت که پیسه
پیساس که پیساس که با خدا ایران ماندیم که توی پیسار ما جمع کنیم. دیگه من کوشش میکنم که مو نمری تلفن شو پیدا کنم بر شما بتم که بگیم لال یعنی کما که چیکو از مروت و انصاف کار بگی یکم پیسه برمی هموطنه بیچاری مسکین ما که از گشنگی خدا نخواسته شاید تلف شوند برای زمین ها کمک کنید. بسیار کار خوب ما خواست چیستیم نه از فرمان هستیم همی چهار مغزا که مفته جمع میکنیم سو از این خاطر اگر که خانم کوفی پیسا افتیده در اونجا جمع نمیتونیم همون را ما میاییم ما خود چهار مغز جمع کردیم بلد هستیم تو جمع کردیم همون را میاییم کل گیشه جمع میکنیم همون را میبریم برای همون دوستایدان در خود بدخشان خانم کتوازی اگر همی گپ زدین واقعا دمو بدخشان را گوشن است امور را لطفا که یک راشوه جمع کنین بدخشان را ایدنین اگر با دیگه جای چی نکنین میگن آقای مسکینیار میخواه 25 هزار دلار کمک کنه نمیفهمه چی تو آقای مسکینیار را گوه این 240 هزار را بیار بته که ما برد برسانیم یک دلار شما ما گم نمیکنین بر تموجه میرسانیم خب آقای فرمانده دائمی برای مادر خود یک صفت نشته کرده بودن خب دوست های زم روی خط هستین بفرمایید دوست های زم روی خط هستین آقای سلام نام ما آریانه از شهر بزین اگر میتونم یک بار دیگه اسم شما اسم شما آریان آریان بله خانم آریان خوشبه بفرمایید دوست ازم تشکر یه دنیا آقای یار من بسیار در کش میکنم که شما روی خط باشم خوشحال هستم و اولی که یک دنیا و یک جهان تشکر از اینکه شما این کار خیر میکنیم و همیشه ما تقیم میکنیم پروگرمان شما را تشکر کتا میگیرم این رو سالگیری بچه منستم و به خواهش خودش از طرف زنی فکر ما هم به کمک های شما برای یکاند بانک اف امریکا مندازم به گفتی چیزا تمام ما کردم شما خداوند همه افغانای ما را اسم بچه اکتان؟ سمی جان سمی جان باید بفهمه که دو فامیل برای یک ما میمان خود ساخته کت ازی یعنی در اینجا شاید یک کیک سالگری مجلل می شد ما می خواهیم که بفهمه سمی جان گفته نه که چیز دیگه ما برش هپی برده بش می کنم هپی برده تو یو سمی جان روز خوب و خوش جهان استفاده دنیا تشکر آقای خدا شما ما به $100 برای شما هپی برده میگیم هپی برده بش میکنیم در این زمان پیسه تانم میره برای یک فامیلی که دو ما شما او را نان میتین یا برای دو فامیلی که یک ما میمان شما میباشد اولادکای خور خانم آقا یا در بسیاری مواد تنها خانم است که آقا وجود نداره کمک شما شکمای گرسنه را که زجر میکشه کمک میکنین ما باید داشته باشین که ایر ما ادامه نمیتیم که یک مشت گداییگر بسازیم و پول داده بریم بلکه اگر یه ادامه یافت مردم ما میخواییم که چنگه بکنیم روی خط هستیم بفرمایید سلام علیکم سلام دوست هستیم بفرمایید الو روی خط هستیم دوست هستیم با... سلام علیکم آقای شریع یارمن از سویدن از زنگ زدم به خاطر برنامه مستقیم شما را نگاه میکنم من درباره اول خدمت شما سلام علیکم و بیننده شما من درباره که بعضی ملاقات افغانستان درباره شما درباره حج خیلی توهین میکنه یا به اصطلاح بعضی حج میرن اصلا خودم پدر من خودم چند بار به حج میرن گفتم من پول حج امور به همسایه ها بعضی دوستا امور میدونم حج یعنی حج یعنی اشتباه یعنی حرف زدم در مقابل پدرم یک در احترامش گفتم حج حرام است گفتم حج حرام است گفتم حج حرام است نه حج حرام است پنج بینای اسلام است گفتم من درست من قرآن بلد هستم پنج بینای اسلام بلد هستم اما حج رفتن
همه بعضی به فامیل های ما خشق هم پنج شش هفت بار میره حج. حج به اصلا من نظر یک جوان هستم بلکل حرام است. اگر نگاه دینی اشتباه نکن گناهگار نشم، در مطلق هم کشورهای مسلمان ها اکثرا در افغانستان و دیگر کشورهای مسلمانی گفتن هم نمیگم فقط افغانستان، شرط افغانستان همین پول حج یک کنیم لگ روپا یا دو لگ روپا را که مصرف میکنم میتدم عربستان خوصان عربستان آل سعود میتد اون پول بین مسلمان های افغانستان، اون پول پس در مقابل خود مسلمان های افغانستان تقریبا شخصا خود من درصد از میدیا اطلاع دارم که دروغ هم نیست دو میلیارد دلار خیلی پول انگفت است میاره در پاکستان و مسجد ها توضیح میکنن جوان های پاکستان مسلمان هست یا به اصطلاح از 12 ساله تا 32 ساله از ساعت 5 صبح تا 10 شب درستشان قرآن میخوانم، قرآن هم معناش نمیکنم که اکثر از بعضی در کشورهای اروپایی میگن میگه مسلمان هم میکشه الله اکبر گفته و یکی دیگه مسلمان میکشه، ما درست ما مسلمان نیستیم به اصطلاح ما مشرک هستیم اما ما به اصطلاح شما مسلمان ما نمیخوایم که یک انسان رو بکشیم. بله. اما کشور پاکستان خصوصا عربستان دو میلیارد دلار میاره در پاکستان، پاکستان ها خصوصا همی پاکستانی ها چی آیس های هستی از غیر آیس های میاره مستقیم یعنی اسکرافاتی میاره در افغانستان میگه جهاد در افغانستان فرض هست، یک از ملاهای ما شما نمیگه که در پاکستان جهاد فرض در مقابل پاکستان هست، اصلا مسلمان در مسلمان جهاد فرض نیست، جهاد اگر فرض هست گلی رئیس جمهور خدا رحمتش کنه نجیب الله گفت اگر جهاد فرض است برو جهاد فرض است، کل مسلمان کشور مسلمانی در سوری به اصطلاح فلسطین فرض اعلان کرده، چرا اونجا نمیره؟ ابو همه عربا اومده در افغانستان واقعا نمی قضیه اتفاقات با پاکستان ها چون رای پاکستان در افغانستان آمده چون رای آمریکا نمیره. یک آن دفعه یک مجال شنیدن هم به گوشایتان بتین چون که من نمیتونم کمتا بمانم از مسئله که گفتین باز دور شدین یک طرف دیگر رفتین از اج که حلال حرام دیگر باز رفتین یک طرف دیگر روی خط هستین دوست عزیزم بفرمایین. سلام علیکم. سلام دوست عزیزم خوب هستین بفرمایین. سلام علیکم آقای عیار شدور هستین. شکر دوست عزیزم شما سلامت باشین بفرمایین. من سوال داشتم به شما. بفرمایین دوست عزیزم. من سوال من این است که سوال ما این است آقای ایار صدای ما رو بشنوید؟ شما این می رقم که سوال میکنین بسیار ناراحت میکنه که سوال ما این است که سوال ما این است که بخشی باشه امیر سوال تا بکنین یک سوال داشتم در باره از کسی که از مسلمان است که به دیگه دینا در دیگه دین میره در دیگه دین میره یعنی یک دین خدا چی میکنه؟ دین خود تغییر میده در دین دیگه میره آیا این به نظر چی است؟ پس مسلمان شده میتونه یا نه؟ ما برای شما ایره میگم ای گپای اسلامی را ما همیشه از روی قرآن برای شما میگم این نظر ما نیست نظر به قرآن برست. یک مومن به تمام پیغمبرها باید به یک دیده ببینه یعنی به کلش ایمان داشته باشه اما یعنی به یه حساب تو میتونی در هر دین بری اما یک چیز در قرآن است که در اون دنیا در روز حساب هر کس به اساس کتاب خودش مؤاخذه میشه یه آیت قرآن است چون که هر کس به اساس کتاب خودش مؤاخذه میشه کتاب عیسوی با موسوی با اسلام تفاوتهایی داره بنان یک مسلمان باید در دین خود باشه این نظر به اسلام میگم یک تاد شاید باور داشته یعنی من نظر به آیت قرآن میگم اگر مسلمان هستی مسلمان باش به خاطر که در دنیا به اساس کتاب خودت مؤاخذه میشه اگر یهودی هستی یهودی باش اگر کریسچن هستی کریسچن باش اگر یک آدم نیست به یه ادیان بیایه به یه ادیان به هر کدامش که بیایه کاملا درسته بنان اگر یک کس از دین اسلام ببره نظر به آیات قرآن یک اشتباه کرده به اساس قرآن اگر تو باور نداری علایل هست اشتباه کرده یک تیاد دیگه میرن مسلمان های ما یک تیاد میرن ولای کریسچن گرفتیم مسلمان ساختیم
اینا اشتباه میکنن، گناه میکنن، به خاطر که اون نفر در اون دنیا به اساس کتاب خودش مؤاخذه میشه، در حضور پیغمبر خودش یه آیت قرآنه. بنابر اگر مسلمان هستی به دین دیگر رفتی، ای که به دین باورت باختی و علایده است، اما اگر که تو به دین دیگر رفتی مثلا عیسوی شدی، به دین خود باش، مگر کار خوب کن. اگر که در عیسویت است، از اوی دین نکش، نه رجده دین. مسلمان که من میگم از دین خود او دونه رو ای را قبول میکنه، ای خوش نه. اما اگر که مونوی سویر هم مسلمان جور نکن، چون در او دنیا و به اساس کتاب خودش مؤاخذه میشه، به اساس قرآن رو بینه، به خاطر کل ما چنگه هستیم در دنیا که دیگران رو به دین خود بیاریم. اینمی کار یک کار غلط است. اینمی معلومات قرآنی ما در یک قسمت بود در سزن. خوشحال هستم. لاین باز است دو سیزن. البته ما در فیسبوک خودم اکثر بزنم، آقای ما نگرفتم. دکتر صاحب به شما رو زنگ میزنم. روی خط هستین دو سیزن، بفرمایید. خیر، سلام علیکم. سلام بسید، شکر دو سیزن. تشکر، بریاله هستم. آقای بریاله خوشحال هستم. فکر برم یک نظر داشتم در این خود جهاد باید یک درای خیر برای بشریت باشه. جهاد رایی گفتن همیشه که مردم را بکشی. مثلا امروز دکترای افغانستان به مقابل مرض کرونا اینا مستادگی میکنن در شفاخانه، بیچاره اینا شهید میشه. این را زیر جهاد میگن. کاملا در طور فرید رضا به تصادفی اگه یه تلویزی را گرفته و ایراده خطاب تلویزیون خدمبر خطاب از طالبان دفاع میکنن. این خود عمر خطاب در امریکا زندگی میکنه، از پول امریکا میگیره، زیر بیرق امریکا سیتیزن است و این افکرهای اردوی ملی افغانستان هم میگه اینا فتن فروش هاست و نگه از دوستن دیگه. این آدم غیر تفرقه منداده و خودش هم دریشی لکس میپوشه و یک روز هم زیر بیرق طالب ها زندگی نکنه و میگه که دواره مردم روی آمد در کابل اشغال مردم شمالی خلاص کرد، فقط تفرقه مندازه. در صورت از اینکه خود علی بلاخان کلکانی را استفاده کردن، اصلا خود تست نادرخان انگلیس بود که امالاخان فرار دادن از کابل و صرف علی بلاخان کلکانی را استفاده کردن و او یک مسلمان ساده بود و فقط پیش کردن زیر نام جهاد و او کدام کسی را نکشته بود عبی بلای کلکانی و او را نادرخان گرفت با ده نفر اینا را چندواری کرد، تیر باران کرد و این روز اشرف غنی که هزاران نفر طالب را که میگرن این طالب ها چقدر مردم را میکشن و پس اینا را لباس های نو میتونن کالای نو در جانشان میکنن و یک چند پول دلار را میتا یا ریلا میتا و اینا پس میرن در جفار باز پس مردم افغانستان را میکشن. دیگه ای دویست که اقتدار افرایی هست که تلویزین ها را پیش میبرن اما وجدان سالم ندارن. این امیر را فهم تا زمانی که ما فهم عمومی را ایجاد نکنیم، تا زمانی که مردم ما هوشیارانه استاد نشن، هیچ وقت جلوگیری نمیتونیم از تبلیغات نادرست. اگر ما مردم هوشیار بسیاری معلومات بتیم، مردم دیگه در نه در پوش ما استاد میشن، نه در پوش خطاب. اگر گپ درست زدیم یک جای استیم، اگر نزدیم نمی باشیم. مردم ها باید توشار بسازیم کلگی. در قسمت از اینکه مثلا آقای کلکانی کدامانی یا کلکانی را گفتین، بدون شک اگر تاریخ انگلیس ها کسی امروز به درستی به مطالعه کن از یک و نیم صد سال پیش، هیچ برگ از درخت نفتی را که بدون اجازه انگلیس بوده باشه. کودتای صاحب کار انگلیس بود، مجاهدین استفاده کردن کار انگلیس بود. این همه امروز که طالب و غنی را استفاده میکنه، این امینا هستن. ما همین دیروز در برنامه مو یک پرندگه که به نام چوچه شیطان مانده بودیم، اونم کار در سر ما شد. بسیار خوشحال شدم دوست عزیزم. روی خط هستین دوست عزیزم، بفرمایید. روی خط هستین. بله، سلام علیکم. سلام دوست عزیزم، خوب هستین؟ بفرمایید. بله، رامش هستم از ایالت اولیگان، با تماس به نکتالون داشتم. بفرمایید دوست عزیزم.
سوال ما می بود که همی دوست که پیشتر با شما با تماس شده بود درباره ابو بکر و سفار سنگر ابو حلقم که شما معرفی کرده ما میشناسیم شان بزار دانای بل هستن بد بودن و هستن و شما خودتان مردمان شما را دیدیم بزار انسان با منطق خوشیار فهمیده او را که هر انسان کشتار باشه که یک بار را متوجه شد و ببینه میفهمه که او چی رقم انسان از او گرد زدن شما می احساستان امی علمتان منطقتان دانشتان قابل قدر است ما شما هستیم و او از پاس هیچ اصلا هرگز نیسته که ما وقت خود بالای از او گپ بزنیم شما معرفی کردیم ما شناختیم شان دیگه بس همین گفتنی رسیم و یک سوال کوتاه داشت داخل در مرساب همین شهاز در قرآن شریف امیر تشریح کردیم مزیدی جناب آقای داشت اما امیر آخرش هم متوجه نشده که یادم نیست از روز که مخاطر از من سوال کنه بود فقط دلیل در فراد در موری سوال جهاد فرض است اما به چی رقم؟ که الان بدو زن از ایره بگی مال از ایره بگی ویره کافر سرود که بگی و بکش و دیگر کافر سرود که او حرام مطلق است. مثل که امروز طالبا به طور مثال به انتحار میکنن یا عسکر ما رو میکشه کلش مسلمان یا امون نفره که کشته میشه اینطوری میکنن امام یک مسلمان است او را گلگلی نامش استشادی بانده او انتحار خود یک مسلمان میکشه علاقل خودش خود مسلمان است. این کلگیش نظر به قرآن در جهنم میرن. از این خاطر جهادی که برای دفاع از حقت باشن کاملا درسته. جهادی که حق مردم رو بگیری و بزنی و همی طالبان این همیال مانای کلمه را نمیفهمند و اونه یکان تاشان گیر آمده کمی حکومت که تحقیقات کردن که گفته هیچ کلمه تا بخوان امور را نمیتانست چیسته. از این خاطر ما فکر میکنم که جهاد وقتش تیر شده. حال ما بیاید نوکر هستیم در دنیا ما چی داریم؟ هیچ چیز نداریم همیاله که جهاد کنیم. روی خط هستیم دوست عزیزم. سلام و عرض ادب خدمت شما آقای عیار. سلام دوست عزیزم خوب هستیم؟ بفرمایید خودم معرفی کنیم. تشکر. من محمد نام دارم. اولین دفعه است که در برنامه شما اشتراک میکنم. خوشحال هستم. در قدم اول دعا میکنم که خداوند شما و همه انسان ها را از این بلای نامری کرونا در امان بداره. بخیر باشه. آقای عیار این اقدام ایلی را که شما خیلی یک کار بسیار نیت است. خداوند شما را خیر و برکت بده. من یک سوال دارم همین پولایی را که شما به افغانستان انتقال میتین طرفی که پولا را میگیره و مردم توجه میکنه نفرهایی که مالی هستن اینا کیا هستن؟ یک سوال معینی بوده. در افغانستان مفسدترین کشور دنیا سمیاله. بله بله. ما اما هنوز هم میتونیم که آدم های خوب پیدا کنیم، تتبع کنیم، امونا را در خط پیشروی داشته باشیم. این ما وظیفه خود میدانیم که این پیسه ها از پیش ما گم نشه و این را کس نخوره و نفرهایی که نسبتاً میتونیم اعتماد کنیم بله داریم و دیگه ای که ما این پیسه ها را در یک دست نمیتیم یک بار نمیتیم که او بیره در جیب بزنه گم شه و رقمی نمیکنیم. بنان تلاش آخری خود میکنیم که پیسه ها به موجای برسه اما هیچ چیز در افغانستان 100% نیست. تنها چیزی که ما میتونیم بگویم که نفرای ما از امریکا و اروپای در پیسه حق قرآن شامل نیستن. در افغانستان هم که میره دوستای معتمد داریم اما هنوز هم چانس هست که همون ترک مواد غذایی که میره در یک جای ساده کنشه یک آدم زراور که دستکرام رو بگیره. یعنی این چانس هم موجوده. اونا ما نمیتونیم زمانت کنیم حتی خود اشرف غنی هم که اونجا از زمانت نمیتونه دوزادوزی زیاده ولی ما اما کوشش نهایی خود میکنیم و امیال همی سیستمی که جور کنیم ما اعتماد دارم که بخیلی پیسا با همی مواد که ما میخریم و خوبی برای مردم میرسن. معنید خوبم میخواستم که امید معلومات داشته باشم که امی طرف را که پیسه را میگیرن نفرهای اعتمادی باشن باید که ایفو مل نشه و بساری پیسه ها متو رفته و جنبون شده. دیگه به نظر من که امی یکی امی آقای بچه هر دوست
یکی اونم یه جنرال است که بچی بسیار جوان مرد است نامش یادم نمیاد. یعنی نه بسیار نفرایت ما هستن دیگه نفرای اعتقادیون به این قسمت خاطر شما جمع باشه چون که وقت کم است شما رو میمونم و خداوند میسپارم اما خاطرتان جمع باشه در این قسمت یعنی تلاش خود میکنیم روی خط هستین دوست عزیزم بفرمایید روی خط هستین لاین نیجا باز است چی رو میگیرم آم از فیسبوک میگیرم دکتر صاحب بهمنش رو میگیرم از فیسبوک بله شما رو میگیرم دکتر صاحب سلام عرض میکنم بفرمایید سلام آقای شفیهر تشکر میکنم از اینکه زحمت برای خود گرفتین برای مردمی که از هر طرف بیچاره هستن کمکشان میکنید من صرف میخواستم بگویم که ما امروز یک 300 اوروی دیگام که دوستای ما برای ما دادن و مایل نبودن که نامشان گرفته شد صرف میخواستم که بگویم که ما 300 اوروی دیگام دادن کرده برای حساب هم بود کسایی که نام خدا نمیگیرن اون رو بر ما راهی کنن چون که او هیچ معلوم نیست که دعوا نمیتونه نه ما سپاس میکنم ازشان همون پولشون که نام خدا بگیرن یا نگیرن همون به افغانستان میره اگر به آرامش وجدان باور داره باعث آرامش وجدانشان میشه اگر به ثواب اگر به دوش به خودشان میرسه ما تنها در این قسمت یک کمک میکنیم که امید اموجه برسه بسیار خوشحال شدن دارم بسیار تشکر لطف کردید خدا نگهدارتون خدا حافظ شما سید جلال نظیری میگه که عیار گرگه است که خود را و پوستین میش و ما معرفی کرده راست هم میگه این وقت هم از این گلون تا تو بگیرم که تو خیال میش کدی نکیره در ایره قربان با ایره میکشیم که از اون زیر پوستین برای ما متظمی گلونت بگیرم بگویم نظیری غول ما اومیش نبودم گرگ هستم آفرین که فکرت گرفتی ها دوستای دیگه ما ها دیجا یک آقا نه فیسبوک جور کرده بود و زنگ زده میرم یک نفر که میره که فیسبوک جور کرده بودم ما چیشه نمیگیریم نه عکس داره نه و مانایش ایست که ایج معلوم نیست که کی هسته روی خط هستین دوست عزیزم بفرمایید سلام علیکم حیاته سلام دوست عزیزم باشین یک دقیقه آقای فهیم کابولی میگن روزه میگیری این با تو چی کمک میشه که اگه من روزه میگیرم یا نمیگیرم اگه تو این کارو میان ندارم و تو چی که میگیرم یعنی من امیان برای یک چند غریب یک لقمه نان میرسانم که امو روزه میگیره بفرمایید دوست عزیزم روی خط هستین سلام علیکم شه سلام دوست عزیزم کم بلندتر صحبت کنین بخیر باشه یاسم خان اسم ما مریسا از کالیفرنیا از خدمان تماس فقط یعنی گفتگی نه بود درباره زمین دارا کسافت ها یاره که وقت دولت میگیرن یاره چطور چیز میکنن یاره میبرن نان مفت میتن، چیز میتن، یاره اعلام میتن چرا میاره دیارت خلاص نمیتنه از دیاره و تقریبا چکشن از دام کرد تابال خلاص شدن که معلومات شد برای ملت معلومات شد از یک دروازه میره از دیگر دروازه میبراید ما دعاله به این فکر استم که اتا زندان ها به عیس قرارگاه نظامی در افغانستان استفاده میشن زندانی های طالب ها بر عملیات نظامی در جیپا شانده میشن مسلم میشن بعد از عملیات دوباره آورده میشن زندان ها در طول 18 سال بر سربازگیری بوده یک آدمی که هیچ چیز نداره میبرند در زندان پلچرخی مندازنش در یک جایی که تو باید رقم طالب فکر کنی یا از ترس یا از هوشیاری از هر چیز که هست بعد از یه جا میکشانشان رو در جنگار رایی میکنن ازشان بعیس آدم های بیعقل استفاده میکنن ما فکر میکنم ما در 18 سال بازی خوردیم زندان پلچرخی نبوده
و انسان ها در وجه سربازگیری شدن، در واقع طالب سازی نمی زندان پل چرخی فابریکه طالب سازی امریکایی و انگلیسی بوده، با حکومت افغانستان تنها قرارداد نان رسانی را داشتن. به عیف همی تمام ایار سر که تر از جاد بایم عیف در جا دارم دیگه سوال من شد به تشکر خدمت من خداحافظ. همون دوست ما میگه که روزه میگیریم دوست ازم، اولا این پنج بنای اسلامی که میگیم پنج بنا را ما جور کردیم، در همین بنای اسلام تنها مهمترینش دو چیز است، کلمه. این کلمه را که ما میخوانیم نیست، اونمو آمن تو بلای و ملائکتی و کتبی و رسولهی، اینی کلمه است که باید بخوانی، یعنی به اساس قرآن به تمام پیغمبرها باید ایمان داشته باشی، به کتبش و رسولش این رو باید ایمان داشته باشی، اون کلمه است. و دیگه مهمترین چیز روزه و نماز نیست، حج نیست، انفاق. هیچ جای قرآن نامده که تو اگه حج بری گناهی یک خاشه کم میشه، یا در نماز یا در روزه. در یگانه چیزی که آمده در انفاقه که بعض گناه های شما را کم میکنه. از اینی خاطر شما باید انفاق کنین. اما چرا ملا انفاق نمیکنه؟ چرا معتبر انفاق نمیکنه؟ چرا کلگیش در نماز است، در روزه است؟ به خاطر که اون مفته نماز میری بالا آسر میشینی، این نه مسجد که بر لحظه، این نه مسجد که تو هم که تو دیرایی و هم در صف پیشایی زود و آسانه. روی خط است دوست عزیز، بفرمایید. آقای یار احمد چاستم از شمال کالیفرنیا شما را زنده پیدم. تشکر دوست عزیز، بفرمایید. والا آقای یار بسیار یک اقدام نیک و ثوابشان با فکر میکنم از کل که بر خود زیادتر میرسه. ما کمک های خود می کنیم اما خودت کمیده برا انداختی، بسیار اقدام نیک است. آقای یار من یک دوست داشتم که در افغانستان بانک ادوایزر بود تا سالای 2018 و این می گفت که اصلا ارقام در افغانستان بانک نشان می ده که سالانه تا 100 میلیون دلار سال 100 میلیون دلار افغانایی که بیرون از افغانستان هستن کمک می رسانند به داخل افغانستان، به خیش قوم خود یا مثل که اینا ما شما کمک میکنید، یعنی پول جمع میشه، پول افتبار جمع میشه، پول ماهانه جمع میشه. خوب است که شما یک اساس بگذاریم، یک چیز دائمی واره که امی امید یک جای باشه که پول جمع شوه، مخصوصا در این وقتی که نه رستوران است نه بیرون است نه چیز دیگه است، خواهم یک چیز چهار رو که پیش مردم میبانه ما امور میتونیم کمک کنیم با شما. بسیار کار نیک است. شما ای خود دفعه اول است که چی میکنیم، اما ما تصمیم نداریم که به مردم پول مفت داده بریم. مردم قرار بیشینه خدا ناکده کچکول و گدایی. ما میخواییم که اگر کمک میشه مردم یک کار کنه که ممکن باشه. ما در افغانستان مکتب جور نمیکنیم که قرارگاه طالب شد برای مردم، برای تداوی در هندستان و در اروپا رو این نمیکنیم که 20,000 دلار بتیم در حالی که مردم دیگه از گشنگی میمره. ما یک کار میکنیم. بسیار خوب فکر است. بله، یعنی آقای خوب فکر کردیم. بله، بفرمایید. آقای یار یک چیز اگر شما یک نام به خاطر داشته باشیم به نام تمیم جلال، یه کسی بود که پول گور کفن یک طفل سرطانی رو برد. یادم هم 26 هم دارد. این شخص میگه بازم در کابل است، میگه تقریبا 4 تا اینمه تو یک ارگنیزیشن جور کرده که کمک ها رو میگیره. دیگه ما فکر میکنم که اگه ای آدم باز هم این کار رو بکنه کرونا یک دفعه برای کدازی یک ملاقات داشته باشه که ای آدم اصلاح نمیشه، متوجه باشین که پول بده سینمه تو مردم نبیه دیگهش مهم نیست. مردم ما همیشه میبینیم که یا بوتاک هستن یا کراچیوان هستن یا همه مردم رو به اندازه بدبخت ساختن که دیگه از تصور بیرون هستن. بسیار اگه اقدام نکردین شما خداوند شما رو موفق داشته باشه. دیگه ما به حساب شما پول فرستادیم نشته که این پروسسینگ و یک
اپلیکیشن نمبر بر من داده، اما من چطور بفهمم که می پول به حساب شما رسیده؟ در اکانت که داوی نوشته است دهی؟ بله، در بانک آف امریکا، من خودمون بانک آف امریکا دارم، اون بسار آسان روان کردیم، اما نوشته است پروسسینگ. خب، در جریان پروسس اون شاید که تا دیرتر امروز برسد و امی اکانت هر ماه استیتمنتش پابلیکلی پخش میکنم و پیسی هم که میره اون پابلیکلی میگم، مگر اینکه یک مسئله سیفتی اگه باشه. من متاسفانه من شاید نتانم که به کلگی ایمیل رای کنم یا ای که من باید یک نفر چی کنم در اینجا وظیفه کنم، شما نمیتانم که برای شما میره بگوید که پیسه رسید. ای کار باید بکنیم، من کوشش میکنم که یک دوست ما را این وظیفه را بتم، چون اگر من او کار کنم از کل کارهای خود میمانم، اما حتمی او پیسه میرسه شما را بله بله. مقصد به جایی تایی برسه. آقای از شما، از شما حساب نمیخواییم. فقط میخواییم بفاییم کمی به حساب شما و میگه. نمره اکانت، لست نیم و زرکوت شما هم چیزی که میخواست ما انداختیم و نشته شد اوکی پروسسینگ. دیشب حال معلوم میشه که باز فقط ما میخواستم کمی به جای سهی دسیده باشه. حتمی ما برای شما یا والا میتم، چون در اکانت هم که میام گفتم میشه که از کجا ما او را شما را چه میکنم. بسیار خوشحال هستم دوست عزیز. بسیار تشکر. خوشحال هستم. روز خوش. و هر $50 که شما را این میکنیم، یک فامیل در افغانستان برای یک ماه نان میتین، یک ماه میمان شما میباشه. اما یک کس یک کشتکه که نشان داده بود که غریبانه شده در وزیلش نشته کده بود که من اینجا تنها منتظر عید نشستم، یعنی که روزه اینجا بیاد و روزه است، ما دیگه منتظر هستیم که اگر یک روز سر ما عید شود. دیگه راستی هم در مملکتی که گوشنگی است سال از 12 ما در افغانستان روزه هستن، خدا ثوابش را برشون بده. سال از 12 ما بعضی نفر هست که گوشنه هستن و دیگه ای که سال از 12 ما هم وطن ها کمک میکنن، اما چی میشه هیچ به این سطلای غار هیچ پر نمیشه. آقای که از روسیه با خط روسی نشتن، آیا شفیه هر خودت رئیس جمهور میشی؟ تصمیم ندارم تو یک چیزه، اما وطن خود باید به هر طریقی که هست نجات بدیم. امیال دمی کسایی که در افغانستان در هست ما فکر میکنم هیچ کدام اشتوانمندی زیر نداره که افغانستان نجات بده. ما فکر میکنم بدون لاف ما میتونم که برای افغانستان قدم های بسیار مثبت بردارم. دوست ما آقای فضل نوری نشته میکنن، آقای عیار در جریان توزیع مواد غذایی فلم هایی میداشته باشین آقای یک چی هست؟ اینی را ما کوشش میکنیم که یک به نوع زن ها یک سند داشته باشیم یا از پشت سرشان ویدیو بگیریم یک چیزه، اما ما خود در جای مردم قرار میتم. اگر ما در افغانستان باشم یا ما در افغانستان یک عسکر میبودم کشتم به شمال یک زنه که بیچاره میکرده شکر کنم باز ترک یک ویدیوش را بگیریم، نام ما شفیقه هست، اینم ما مرده شویم، اینم ما را 500 افغانی دادیم باز فلم نزیر نشر کنیم. یک روز بچه هکش کلان شد بخواه که یک آدم با آورو باشه عکسش در کل جای به نام وعیس گداییگر وام در افغانستانه که مردم خرشخندی ها دارن. او بچه گدا بیاینه که برد نشان بتون. ما برای خودی را نمیتانم، ولی نمیتانم برای مردم هم این کار را نمیتانم، مگر ما کوشش میکنیم که یک چیز باشه که اگر شما حداقل از پشت سر یک ویدیو بگیریم هر چیزی و شما هم در قسمت که ما سخاوتمند باشین و ما مردم خود که کمک میرسانیم و را زیاد کنترل میکنیم، تا نمیکنیم که چی شما، اما نمیتونیم امی سر مردم بیچاره چی بکنیم. دوست از این روی خط هستیم بفرمایید در فیسبوک. خانم واکمن روی خط هستیم. سلام، خوب هستیم؟ سلام شما جور باشه. من یعنی در بار بانک بودم در بار پول بر شما دپازت کردم، خدا کنم که رسیده باشه.
چک میکنیم خانم واکمن میتونم بپرسم چند؟ بله؟ میتونم بپرسم چند؟ یک روز پینجا دلار. بسیار تشکر. ناگفتن ما خانم واکمن که اگر شما $5 رو کمک کنید هنوز هم به وجه یک مانا داره برکو نداره. سبایی کنه درست نمیشه. خانم واکمن تا اگر شما $5 رو کمک کنید ما صمیمانه سپاس میکنیم عمود افغانستان یک کمک میکنه و $150 شما در واقع سه فامیله بر یک ماه میمان خود ساخته. خواهش میکنم داینده از من میداشته باشم یک کمک کار انشاءالله بخیر خیلی باشه بزرگتر کمک گرد بودنیم. خوش آشدون تشکر از شما و از این بپار که این کار اجرا میکنیم از شما بسیار زیاد سپاس میکنیم. ما تا حال برای خود هیچ وقت دعا نکردیم. یک دو دفعه در زندگیم بخواد دعا کردیم در مقدر وقت یعنی روزای سخت‌ترین زندگی ها ما بخواد دعا نکردیم اما میجه یک دعا میکنم که خدای با ما رحم کن همی پیسه که میره همی رو با مشکم گوشنه برسان که ایچ کدام ما در ایجا روسیه ها و شرمنده نشیم از اتی کمک همه خواهیم خداوند بزرگ و باید داشته باشین که هر چه قدره که ممکن باشم این کار میکنم که ای و امو همو جا برسن از طرف خود شما اومد او جا نمیگم که از طرف شفیع یاد از طرف من اسم $1,000 کمک کنم ای از طرف پرشان میگم که از طرف هموطنهای شما از تمام دنیاست برشان نشته میکنم که اما خوبترین نان نان است که با وله کف دست خود پیدا میکنین که برای شما خواب راحت و آرامش وجدان میدهد. این کمک موقت است. نمیخواییم که واید فکر کنن که البته ما این پیسره را ما برشان میتیم و نباید بتیم. اما در این که یک راه جور کنیم حتی ما فکر میکنم که ما میتانیم از بیرون افغانستان یک تیم جور کنیم که در افغانستان برای عمران کار کنن. حکومت در وجه است. مگر ما میتانیم که کار جور کنیم که یک تعداد بگذاریم البته حکومت افغانستان امنیت نداره ما تا میتونیم با همی طالب هم کار کنیم که طالب ساید این منطقه خود خواه امنیت داریم ما اینی کار هم میکنیم برای بیگود زندگی اینی مردم بیچاره اینی امنیت از زیر تو بگیم اتنیست که ما کت طالب ساید داریم اما برای کمک در وطن کت هر کس که باشم میتونیم که سال کنیم این کار هم میکنیم. خب دوست عزیزم لاین باز است دوست عزیزم روی خط هستین بفرمایید روی خط هستین روی خط هستین حالا بفرمایید روی خط هستین امو او روز که امو نفر برم زنگ زده بود که شپی خان امی از امی خدا خب با ترس که زنگ میزنی جواب بده روی خط هستین دوست روی خط هستین دوست ازم خب اینال لاین باز است روی خط هستین دوست ازم بفرماییم روی خط هستین بله روی خط هستین دوست ازم بفرمایید یعنی ممکن است که یک نفر خانه یک کس را زنگ دهد در نمره ما این دفعه دیگه ما رقم سجکتان جنگ میکنم لاین باز است شما میتونید زنگ دهید اما یکان دفعه زلف را گفتم سیاه چونی به خود پیچید و گفت هر که با آفتاب بنشیند شب رنگش سیاه روی خط هستین دوست ازدین سلام دوست ازدین روی خط هستین بفرمایید چی حالا این شبید خوب هستم دوست ازدین بفرمایید امیر هستم از کانادا زنگ میزنم بابا جان خوشحال هستم آقای امیر بفرمایید دوست عزیزم
از جهالت بر دشنام بکم را از پشتی بر درود بفرستم. هر کدامش که بگوین از آدم خوب، از دوست دانا هر چی که بیاید خوش است، او میفهمه که چی بگوید، هر چی که شما لازم میبینید. قربان شب جان، یک انسان بسیار خوب جهادی سی تو بسیار انسان خوب سی زفیر جان. من اون وقت میبینم اولین بار است که باید در تلفن گم میزنم. واقعا کار خوب کردی، خوب نکردی بابا جان. ما خود ما فامیلان در افغانستان از 21 سال است که در کانادا هستم و جان کمک میکنم. در این ماه مبارک رمضان بر همه کمک میکنم. بازم علم اکاون نمبر در شما را گرفتم برای $100 روان میکنم. ثواب میشه برای همه جیم. عجب کاری کردی شما. اسمتان یک بار دیگه بگوین ببخشیم. امیر. A-M-I-R. آقای امیر، ما سپاس میکنم احساس شما را. البته این امیره ما برای شما و برای هر کدامتان اطمینان میتونم که همین پیسر ما در اوجه رایی میکنیم و میرسانیم از با مون شکمهای گوشنه. ما خوشحال استم دوست ازم. بیا بمی لجه کابلی یک چیلی خدا یاره با چی بدن. خدا یاره. تشکر. خدا یاره مرد خواهد. بسیار تشکر. ست تا زنده باشی و بدرم تو خوب و تو کاکه و جوان باشی. جور باشی. آقای حکیم و لیزاده میگن من از 1000 کرون نرویجی کمک میکنم، در اینجا نشته کنم، سپاس میکنم، لطف کردین آقای ولی زاده. روی خط است این دوست ازم بفرمایید. سلام علیکم. سلام دوست ازم، خوب استین بفرمایید. روی خط است این دوست ازم. بله. روی خط هستیم، بفرمایید. من گفتم آقای شفیعی یار بسیار تشکر ماندم یا کامتیتان پیتر روان میکنم دیگه لاین یکی نگام کرده برای که سیپیان دوات هست. نه، شما تلویزیونتان چی هست آنه؟ عزیز جان بشوین عزیز جان. اما یک سوال از شما بکنم، اسمتان؟ بله. اسم شما؟ بسیر. آقای بسیر، اگر میخواین بگوین چند دلار نوشته میکنم، اگر نمیخواین هم سیسته. $200. بسیار خوب. شما در موقع 4 فامیل ولی هر ما میمان خود میسازین. 4 فامیل بسیار محتاج در افغانستان برای یک ما میمان شما میباشد. خدا هم بر شما عجر شده. درست. من تو ما یک کوه که تام کنم میتونم از کابل بیام نفر میشناسم که مثلا مستحق هستن و فامیلی ما مونجا هستن نفرایش میخوریم برای میتونم که یه همون نفرایش هم برای اونجا دیگه مستحق هستن. امی کارم اگر کنین، ما دوستای خود در کابل گفتیم که از جاهای مختلف یک لست بگیره. در واقع اگر در افغانستان برندم یک کوچه که 100 فامیل هم 50 زیرام که بگوین حتمی امور نیاز داره، ولی نیازمندترین هست. امی شما فریده فرحت میگن ما دو ساعت برایی کنم تشکر. شما بکار کنین که دمی نمره تلفونی که دینی جرمنی مانده ایم در 49163 و یا نمره 47ش. اگر شما دینمی جو زنگ دین که تزیا امور لسته بتین که اونا علاوه کنن، بسیار کار خوبه. ما نمیخوایم که کس خیشه ها و اینای خدا، ما هر کسی که بدون در نظر داشته که خیشه هاییم یا قومیم، متاشترین آدم منطقه تانه در میلست همون جرایی کنه که ما اموره ایتو نکنین که ولی همون بیادرم از اونو بچه کاپایم او کارا نکنین، ایچ وجه نکنین. غریبترین بیچاره ترین بیادرت مجبوره و اون دیگه همسایه مجبورتره او را اول بگی بیادرت در دلست بال از اونو شتک و باز بر از اونو کمک میکنین. ما خوشحال شدیم. ما این فامیل منتا کسا وقت ندید ناقید در ثابت اتا گم بزن و مرد ما کمک میکنه و موارا بزنیم. تشکر. یک آقا به نام ننگرالی نشته کرده بود که لوده است یک می هستم. در دنیا چیزا نسبی است.
هیچ آدم هیچ هوشیار نیست، هیچ آدم هیچ دیوانه نیست، چون چیزا نسبی است. نظر ما ایست که تو را کی میبینه، از کدام زاویه میبینه. ما پیسر دو سایزم از طریق وسترن یونین یا حواله را اینا میکنیم. امکانات از اینکه داریم که پیسر بسیار به اسره وقت رایی کنیم بدون از اینکه حتی زیاد پیسر برای کمیشن بتیم. روی خط هستین دوست ازم بفرماین. سلام علیکم آقای ایار، خوب هستین؟ شکر خواهر ازم، شما خوب باشین، بفرماین. تشکر، اما افتی قبل زن دارم کم $300 کمک میکنم. بله. اما چون که پیش خود محصوله کردم زیاد پول لوت میکردم از این خاطر پیش او باز اکانت بینک اف امریکای تان اما $300 ساختم بعد از اینکه نمره اکانت را دوست آوردم دیپازت کردم چون که مام بینک اف امریکای. اسم شما را دارم، اسمتان را یک دفعه بگوین؟ وسیما تکل. ما خواهر ازیم هفته پیشتر که شما گپم زدم که شما حتی از امبارایتان یک $50 کمک گرفته بودین، یعنی که بر از وام گفته بودین که اینت یک وضع خرابه، از اونام کمک گرفته بودین به خیالم، یعنی اگه اشتباه نکنم. یعنی ای را بر هموطنان برازی میگم که همیال در شعبات کاری تان مردم کمک میتانه بکنن، از اونا میتان بپرسین. اما هفته گذشته خودت به زامت هم شدی دمی که رفتی در بانک پیسر رایی کردی نشد و از امی خاطر امی نه آقا علیار من نیستم، شاید تو شخص دیگر بوده باشه، ما از آنلاین بینکن کردم. خوب ما خیلی خوشحال هستم. خیلی یک دوست دیگه ما که صدای شما را داشتن هفته پیش چی کردن، اما $350 شما هفت فامیل در واقع یک ماه مهمان خود میسازین برای یک ماه که شاید هفت پنج سی و پنج تقریبا 40 نفر شما برای یک ماه مهمان خود میسازین. خدا من بر شما عجر شبته، البته یه عجر زیب بر شما، ما در هیچ شامل نیستم. ما از خدا میخواییم که عجر هست برای کسایی کنه که همی کمک هم میکنه، ما تنها خوش میکنیم برسانیم. بسیار خوش شدم خواهر عزیزم، سخاوتمندی شما را سپاس میکنم. آقای ایار گفتم که شاید من میخواهم که مردم ما رسیدن نیستن که مرا درد کنن، همی فعلا خطابی و همه چیزا خلف از افغانستان و شارمالی هم که از فگار برکشتن میبرن و او بیچارا بسیار نیازمند هستن. اگر شود که آدم بتوانه امزار یک رقم هم فگار تا که کشتنشن فدرخل نان برشون بتا امکانات چی میستن؟ ما فکر میکنم که افغانهای ما که در امریکا و اروپا هستین در همین قسمت هم میتونیم که تمام کاری کنین. ما میتونیم که از این پول که اگر شما بر سگا و پشکا رایی میکنین، ما میتونیم که اموجه یک کلینیک باز کنیم که همی سگا و پشکا را بگیرن در ایجه نیوتر میگن، یا ایست که بایساب از زاد و ولد بماننشان تا که همی تعداد ناقی ناقی زیاد شدن را در زن به شکل ناقی نه که هر سگ در را دیدن بگی و بزن و بکش. این بسیار یک کار غیر انسانیست و یک اخلاق خوب ما یاد نمیتیم بر اولاد ما. ما که خود بودیم ما یاد مینیم، ما آدمی که امروز خدا خوب میگیریم اینم این سنگ هم میگرفتم سنگ هم میزدم، سنگ هم میگرفتم پشک هم میزدم. یعنی ما حالا اینقدر پیش خود خجالت میکشم که اگه آدم غول معلوم میشم که من این کار میکردم، اما کلانه که بگویم این اخلاق ترویج کنه که زدن سگ گناه داره، زدن پشک اینا هم سایه های ماستن، اینا مخلوقات خداوند است. با دیده ترحم ببینیم، ما که خدا اشرف مخلوقات میگیم، اشرفیت وجود نداره اگر ما با همسایه های خود با مخلوقات دیگه خداوند اینقدر قسیم القلب باشیم. ما فکر میکنم که در سر از این کلتان فکر کنیم، ایجاد یک کلینیک در افغانستان که یک نفر دو سه نفر هم اونجا کار کنن و همی سگا و پشکا رو بگیرن نیوتر کنن، این بسیار چی نیست. و دیگه ای که همون سگا و تا کسای اونایی را که به خواب میمانن، یعنی که به حساب از اینجا اگر بگیم کشته میشن، امونا را به یک شکل انسانی انجام بتن، یعنی این با یک مصرف بسیار کم میتانه شود. شاروالی کابل به هیچ وجه به این ارزش نمیتن، به خاطر که مردم که فکر میکنه که ایوانات
قابل کشتنه، قابل ترحم نیست. سگ از نجس است، پشک از نجس است. ای امو اشرف مخلوقات بودن ما را زیر سوال میبره. ای را کلگی میخواییم که در این مسئله فکر کنیم و پیشنهاد کنیم که چی رقم ما میتونیم کمک کنیم این مسئله را. من خوشحال شدم خواهر عزیزم. تشکر آقای عیار عیدیتان، بسیار خوب است میگن نودم شوان کلینیک جور شوان مگر قدم اول افتاد از نوک موانه کمک کنم بسیار. قدر ما کمک میکنم خدا آفل تشکر ناگفتن امانه که الان روی خط هستن روی خط هستن دوست هستن ناگفتن امانه که تنها در قسمت سگا و پشکان نیست برای امتانان ما باید این تعلیم بتیم که اگه آدم کار نداره میبینی که 8 اولاد، 6 اولاد، 9 اولاد، او بیچاره گوشنه، خودش صبح تا شام گم، زنش گم، یک زندگی بر اولاد خدا داده نمیتونه، همینان باید یک تعلیم ببینن. ولی روی خط هستین دوست ازم؟ بله سلام علیکم آقای عیار. سلام دوست ازم، خوب هستین بفرمایید؟ خوب هستین جان جور، ستان خوب. شکر. پروگرامتون رو میبینم بسیار دلچسپ است، بسیار علاقمند هستم به پروگرامتون. همچنان میخواستم بگویم به میخواستم به نیازمندان کمک کنم. بله. اسم شما؟ محمد عاطف. آقای محمد عاطف، نشه کنم برد شما که چند رایی میکنیم؟ باشه بله. چند دلار شما کمک میکنیم؟ $500. $500. شما ده فامیل اگر 6 نفر بگیریم 5 نفر بگیریم 50 نفر شما در افغانستان در واقع مهمان خود میسازین برای یک ماه. خدا هم به شما لطف کنه صدا چند زیادتر بوده و ما یک وظیفه به خدا رو دعا میکنیم که این پیسه شما صحت و سلامت در موجه به مو مردم نیازمندترین برسه. بسیار خوشحال نیازمند آمین. آقای آتا بسیار خوب، بسیار خوب، تشکر. سلام علیکم. یعنی شما میبینید که مردم ما چقدر سخاوتمندانه کمک میکنن. اگر ما یک حکومت خوب میداشتیم به حکومت خود کمک امروز جمع میکنیم و اشرف غنی جمع میکنیم که کمک کن، طالب خوب میداشتیم به خدا و طالب خود کمک میکنیم. روی خط هستین دوست عزیزم، روی بفرمایید. سلام آقای عیار. سلام دوست عزیزم، بفرمایید. از صدای شما و همیشه تو فکر میکنم که برنامه آخر شده. خب یک چند دقیقه مونده. خب آقای عیار، شما چون گفتین این شماره بزرگوار اگر پیدا کرده بودن کسی شما برشان زنگ بزنین که اونا اگر کمک کنه اونا خودشان میبینن. در اینجا یک بیت گفته یک شاعر میگه برخوان این بزرگان دست بشو یا بگذر. بر خوان این بزرگان دست بشوی و بگذر. دست بشوی کانجا ز خوردنی ها غیر از قسم نباشد. راستی هم آمده راست، کانجا ز خوردنی ها غیر از قسم نباشد. خوردنی ها غیر از قسم نباشد. راستی هم آمده راست. او یک شعر دیگه است که میگه دست نیاز بر در این اوکی سگان مبر که زر نیابی و ما نیز آبروی فقیر. میگه حالا خب فقیر است، یک آبرو خود داری، فقیر با آبرو استی و یادم نو پیسه دست تا دراز نکو که پیسه خو نمیتید، زر خو نمیافی، اما حالا یک آبرو داری، اما آبروی تا میره از پیشه. برخان این بزرگ، برخان این بزرگان دست بشوی و بگذر. میگه سر سفره آدم های معتبر که نزدیم این دسته که تکوش رو سعیز خیره، اما منتظر نان نباش، برو کانجاز خوردنی ها غیر از قسم نباشد. یا قسم خورای سن که به هیچ کس کمک نمی کمک نمی کنن. بسیار خوش شدم، تشکر. من همیال یک قصه که کوتاه یادم آمد، افغانستان رفته بودیم به خرم 2005 بود. همی غریبا بسیار دل کلان دارن، همون که میگن مرغ چاق تخم خرد میده اما مرغ لاغر تخم کلان. ایتی یک زن که بیچاره گدایی میکرد چادری داشت، در بغلش
یک بچه که خرد بود یک دقیقه دو سایزیم این را گرفته بودی بچه که شاید یک ساله اترا بود دستش تا بگدایی بود امی دستش دختره که سه سالهش گرفته بود یک دانه سیبک دادش بود که یک دو سه چک ازش زده بودم اتا میرم من در پوش سر بودم میبیدم یک دقیقه دن پیش از ما بودن و ما بسیاری وقتا اوجه ویدیو میکردم و ما این کاش که ما ویدیو بودم بازی امی اشتوکه که میرفت اوجه یک بچه که خودشته بود پایکای شل بود در دوش قطع بود ببخشون شل نبود قطع بود امی دختره رفت نیستی که رسید یک دقیقه دست خود از مادر خود جدا کرد رفت امی سیوک هم جدا پس دویده دویده رفت دست مادر خود اگر گرفت رفت یعنی ما ایتو یک سنه خوب شاید تا مردن خود نبینم که غریب به غریب دردش همه پامن روی خط از این دوست از این بفرمایید بله؟ روی خط از این دوست از این بفرمایید بله سلام دوست بسیم من دکتر جاهد هست آقای جاهد عزیز خوشحال هستم که شما را دارم لطفه کنیم بدانیم امرای آقای عیار ارتباط بیتی؟ ما شفیع عیار هستم دوست از این کدام نفر ندارم که شما را ارتباط بتم ما خودم آدمی زمین افتیدیم خب من خواستم امرای شما یک صحبت دوستانه بکنم هزار دفعه بفرمایید ما این موضوعی که به خدمت شما عرض میکنم شما دائما امر کردین فرمودین که انسان از عقل خود باید استفاده کنه در این جای شد نیست که عقل بسیار مهم است اما ساختمان عقل مربوط به ارثیت داره مربوط به تولد فامیلی داره که آیا او فامیل خوب است بد است بعد از او مکتبش مهم است بعد از مکتبش رفیق و رفیقه و درس و معلمش مهم است مقصد من این است که مثلا این دایش ها این قاعده و یا قاعده یا اهل قاعده این ها هم عقل از عقل خود کار میگرن و ما عقل از اونا برای غلط رفته و اونا فکر میکنن که از عقل خود کار گرفتن کاری که میکنن کار خوب است مقصد این که موضوع خیلی پیچیده است اگر خواسته باشین ما یک وقت میخوایم همراه شما تنها تلفنی ارتباط بگیرم و راجع به این موضوعات صحبت کنیم و موضوعات جبر و اختیار و میانه ما از اون لحاظ ما شما باید اولا ما بین خود صحبت کنیم بعد از اون به صورت لایف میتونه که شما این را در تلویزیونتون بخش کنید چرا نه؟ ما از مرا متفق شدین؟ کاملا ما با می عقیده هستم که ما تولد میشیم پیشتر گفتم که کتاب خود نشته کنیم کتاب خودم مگر و اساس جایی که تولد شدیم محیط که کلان شدیم کسایی که پیشتر از ما بوده چی بودن چی چیزها را برای ما دادن بله. او اساس ما کلان میشیم و همون کتاب خود یک آدمه که در یک جامعه عقل مانده پس مانده تولد میشه در واقع بسیار ندرت میتونه که مثل یک جامعه پیشرفته هوشیار باشه از این خاطر با شما موافق هستم اما شما میتونین یکان وقت نظراتتان کوتاه در برنامه بگوین همون روز هم کمی گپ زدین یک گپ کاملا درسته ما با شما بسیار زیاد چی هستم موافق هستم دوست ازم در آینده هم شما میتونین وجیزه ولی چیز کوچکه بیاین بگوین در اینجا ما شما هم نظر هستیم چی نیست ضرور نیست که ما با شما علایده گپ بزنم به نتیجه برسیم ما به همین نتیجه رسیم همین نظر شما درست هست همین نظر هم قبول دارم و شما ما باور کنیم که یگانه کسی که تمام موضوعات به دلایل نقلی و براهین نقلی حل و فصل میکنه تا حال محمد پر یک شخص نیزم من متاسفانه تقریبا از سه ماه کوشش میکردم که به شما ارتباط حاصل کنم متاسفانه خیلی مشکل بود این دفعه اول است که من خدمت شما عرض میکنم در فیسبوک ما هستین یا نه؟ نه من فیسبوک نیست من از روی تلویزیون من نمره شما را تلفن کردم و فعلا که شما امر میکنین یک پروگرام دیگه است اما این پروگرام زنده شما با تلویزیون فعلا نیست
منظور ما که یعنی اینم یال کی را سعی میکنین مانایش که در فیسبوک بله. هستین فیسبوک بینیم بله. پیش در میجه شما پیغام رایی کنین با نمره تان بله بخیر باشه خداحافظ شما خب تشکر خداحافظ شما سلام علیکم جور باشه باز دوستان ما در اینجا نشته میکنه خب بگو داکتر سب چند پیسته با ترکایی من نمیکنم که نفر ما کم بگیرم که حالا گفت زدی بیا پای سفر تو بازو کار سجه ها بشه خواه دو سایزم شما میتونین که در لاین زنگین در فیسبوک زنگین آخری دقایق برنامه است آخری کمک روی خط هستین دو سایزم بفرمایید سلام علیکم سلام دوست عزیزم خوب هستین انشاءالله بفرمایید بسین بخیر تشکر انشاءالله ما یک 300 روپیه روان کردم با می بانگی که شما با فکر فارگو چیز بانگ اف امریکا است ما اکام در فارگو دارم ما از طریق یک 300 روپیه روان کردم خدا کنه که برسه برای شش فامیل شما در این ما شش فامیل میمان دارین در افغانستان برایشان کمک میکنین ما خوش میکنم که نمی پایسه حتی ما در فکر میکنم که ما در شش پاکت باید نام شما را نشته کنیم در نام از دوره اما این دفعه این را نمیتونیم چون بسیار تیز است این کار را نمیتونیم در آینده این کار را میکنیم اسم شما را اجازه میتونیم بفهم؟ آیازا نام تا نمیگم باز اونجا خانم برنامه شما را میبینم باز میشه را کمک کردیم ساعت دلار از طرف من تک شویش جان دو ساعت از خانومم دیگه کبا کنه که پرس اینال خوب کار کردین شما این دفعه یک گوشیاری سیاسی کردین که خانم شما شما را چی نکنه محاکمه نکنه دو ساعت به نام وزور ساعت به نام خودتون خدا امریکا فکر شدید جان در مواد کسید که هسته حقوقی زنان هسته در بیتا در دوست کاملا من بسیار خوش شدم با امان خدا تشکر شدید جان خب این از خاطر ازی کردم که گپ شما باعث ازی شد که من خانم خودم یادم آمده روی خط هستین دوست عزیزم روی خط هستین سلام علیکم سلام دوست سلام برادر عزیزم که بیجار حامد بختیار هستم و شما را از انسان جرمنی زحمت میتون حامد بختیار بختیار خوشحال هستم دوست عزیزم بفرمایید شفی جان محترم من میخواستم در قدم اول از شما تشکری کنم از این عمل نیکتان از این کار نیکتان و در ضمن میخواستم 1000 اویرو در شاب شما در جرمنی روان کنم که 500 اویرو از این برای برادرهای اهل امید ما و هم بتلاقی 500 اویرو برای افغانهای عزیز ما و هم بتلاقی عزیز ما باشه ما سپاس میکنم پیسه شما که برای اهل اونود میره برای اهل اونود و چی برشان پیسه میتیم پیسه را میرسانیم منتها به رقمی که تقسیم شد برای کلشان بنان $500 شما $500 شما به او طریق میره $500 دیگه که میمانه شما 10 فامیل نیازمنده اینمی ماه دیگه هم میمان شما از در کابل معمولی که گفتم در این دفعه شاید نتانیم این کار اما دفعه دیگه ما در اون 10 پاکت که پیسه میتیم در اون پکیجایی که رایی میکنیم در بوجی هار در بوره در چیز در اون نام اون نفر رو نشته میکنیم که اون کمک کده که اون همتنش در موجه بفامه ما بسیار خوشحال است زنده باشیم زنده باشیم محترم و در زمین به شما ایمان میکنم از طرف خود و جوانایی که در همین اروپا کلام شدن ما آمادی هر نبا کمک نه تنها کمک مالی بلکه تحسیس و شرکت و راه اندازی کارهای دیگه که ما بکنیم برای هموطنهای خود به دراز مدت کمک کرده بتانیم مشروط به اینکه در وطن عزیز ما فقط یک حکومت باشه دولت باشه که حداقل
یک امنیت نسبی را بتوانند برقرار کنند. کاملا ما در سر از این کلگی ما باید فکر کنیم که چطور کنیم که در همین فضای آلوده و ناامن اگر ما بتانیم که این دولت گنده را بانیم در کار خودش و ما بتانیم که یک چیز دیگه اعمار کنیم که از پایین ساقه بکشه و مردم بتان آرام زندگی کنن. این را ما امروز کدام طرح بر از این ندارم. شما کلتان میتانیم در این فکر کنیم یک ماه دیگه دو ماه دیگه میتانیم یک چیز داشته باشیم که رویش کار کنیم. بسیار خوش شدم آقای حامد عزیز. بازم از شما تشکر میکنم و آرزوی مخاطبات های مزید شما رو روی خدمت داشتم. تشکر. خدا حافظ شما. از این کمک هایی که امروز شد $100 من پیدا کردم چون من یک بیت خواندم برای سالگره سمه جان. از طرف من در افغانستان میره. مگرم دیگهش از طرف شما. او از طرف ما و سمه جان میره که مادرشان به خاطر سالگیرهش یک کمک کرده بود. خانم ما هفته پیش شکایت کرد، گفت که تو پیسه را دادی، 1000 روپیه از طرف خود دادی، اما تو نگفتی که از طرف ما و دختران ما هسته. از این خاطر ما از طرف خود میخواییم $500 کمک کنیم. من هم میفهم که کدام نیک پرسان کنم. شما خانم عزیز میخواستین هفته پیش $500 کمک کنین، باشین شما را در اسپیکر بانم. اسم شما؟ سلام شفی جان. اسم من مناز است. آها. من خودم و دو دخترم $500 برای میخواهم دونیت کنم. خب این کدام چیزی که ما او را مراعات کنیم؟ نه، همین $500 را میخواهیم که چی کنیم باز برای نه تنام که برای $500 میخواستم دونیت کنم. خب اسم شما را گفتیم، تخلصتم؟ تخلصم از مناز ایاد. بسیار خوش شدم، بسیار تشکر، لطف کردیم. در اکانت بانک اف امریکا. چون او دفعه راستی دوست ما که گفتن یادم آمد که خانم گفت که پیسه را داری، گفتی که من $1000 دلار میتونم. فکر نکدی که ایجا یک فامیل است. دوست از این خواه یک پایین خیزیاتی میریم، میشه که $1000 دیگه ما برای شما بتانم جمع کنم، یک ده فامیل دیگه برش نامشه. اینه اگر کسی میروان میشه روی خط است. این دوست از این بفرماییم. هم با سلام مجدد خدمت شما آقای ایار، پیشتر مرا خطه کردن میخواستم که همون نمره سال شما را بگیرم، اما نام مرا نگیرن باز. آه شما نامتان، شما کی بود کمک کنید؟ $300؟ بله من گفتم که من امرای مستن آقای ایار. آه امرای شما هستم. بله آقا میخواستم کمک بکنم، نمره حسابتان هم گرفتیم اما باز نام مرا نگیرین. بسیار خوب. خیلی کسایی که اینجا نامتان را نمیگین اموش خیلی یک نوت بانین بگوین نام مرا نگیرین. میتونین اموش یک دسکر مقدس رسول در توسط دخترها روان میکنم و بخشن دیگر شما و خیلی باشه. خدا حافظ شما. خب این حال دو سایزین یه نتی یک مشکل هم یکان دفعه می باشد. حالا من می ترسم که اینی نفر خواهی اینجا نوت کردم که $300 است. روی خط است این دوست که $300 شان بدون نام نگیره. این حال چند نفر که خب روی خط است این دوست از این بفرمایید. شفی جان ایار سلام. ما یک $200 انشالله که روز مندی این روز مقام شد بانک، روز شنبه یک $200 هم جکلو مرد میکنم. جور باشین، سلامت باشین. اسم شما؟ اسم خدا نمیگم، گاهی گاهی براتون تیلکیل کردیم شاید جور بشناسین. اسم خدا نمیگم، اگر تیلکیل میوردارین میگم. باشین، اما باز دو نشان نشان نتم که شما هستین یا بتم. در اون جا بودیم در این شوی تا نمیگم نام.
خواهین کتا حال کتم هستیم. بسیار خوشحال شدم دوست از این نزی بود که از دانم نامتان رو برای با مان خدا خدا بس. تشکر. خب ده ثانیه دیگه هستم، اگر یک آدم دیگه میخواه کمک کنه، یک میمان میسازه، یک فامیله، دو فامیله، ده فامیله در افغانستان، این یک زنگ دیگه میگیرم، اگر نه دیگه میرم، ولی بر دیگه چیز نمیگیرم. اوکی. خب خلاص وقتتان دیگه، ما برنامه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. شما باور کنین که پیسای شما که میه ما یک چیز را باید قدر خوبی نگاه نمی کنم، پیسه خودم را نگاه نمی کنم که ما تو پاسدارش باشه، و یک سگ دیدیم که یک چیز را نمی آنم، این پیسه شما را مورد پاسداری می کنم که یک چیز را ما با او رقم نگاه نمی کنم. روی خط است این آخرین نفر. سلام آقای عیار. سلام دوست عزیزم، بفرمایید. ما نام خدا نمیگیرم، از زحمت کشیتون به این قسمت جهان شد $500 ما به حساب شما سبا در بانک امریکا دیپوزیت میکنم برای فامیلای بی‌رضاحت، شما خودتان توضیح کنید. بسیار تشکر، ما خوشحال شدم از سخاوتمندی شما و تشکر میکنم. ما از هر یک شما سپاس میکنم. من یقین دارم که اگر امروز نمرای کل را گرفتم میتونستم ایجه هزارها دلار دیگر، ده ها هزار دلار دیگر جمع میشد، در بارهای دیگر زنگ بزنین دو سایزم کمک میکنیم، و در عین زمان بسیار فکر کنین در سر از ای که این کمک ها را نه آقای تاجک فقیری میگه 500 یورو را ای کردم، که ای را یک کار کنیم که امی مفت در یک سطل غار نفته، اگه بتانیم یک کار کنیم که مردم برای خود یک راه جور بکنن. اینمی آخری برنامه پیشتر بوده که آخری تلفن، امروز دیگه نمیتونم دو ساعت خودم خسته میکنم. تا هفته دیگه که دوباره در خدمت شما میباشم.